نیمه های شب بود، حدود ساعت 3 صبح 28 جون سال 1993. دو تا مأمور پلیس ایالت نیویورک داشتن با ماشین گشت توی یکی از بزرگراه‌های لانگ آیلند رانندگی می‌کردن. یه جاده جنوبی به اسم ساوترن استیت پارکوی. وسط اون تاریکی چشمشون به یک وانت مزدا افتاد که پلاک عقب نداشت. خب طبق معمول همیشه که اگر چنین شرایطی رو ببینن به راننده هشدار میدن که بزنه بغل، چراغ گردون رو روشن کردن، به راننده هشدار دادن که بزن کنار. اما انگار نه انگار راننده نه تنها وای نستاد بلکه پاشو تا ته گذاشت رو گاز و فرار کرد. با سرعت پیچید توی خروجی بعدی و مشخص بود راننده داره از یک چیزی فرار میکنه، یک چیزی که پلیسا نمیدونستن چیه. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستانهای هیجان انگیز و واقعی علاقه دارید، همین الان میتونید چنل رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو هم بزنید که ویدیوهای جدید رو از دست ندید. قبل از ادامه داستان من یک نکته کوچیکی رو بهتون بگم. من 2 روزه که میگرنم عود کرده و سردرد شدید دارم. واقعیت دیروز میخواستم ریکورد کنم اما خب خیلی سرم درد میکرد و با خیال اینکه اوکی امروز سردرد ریکورد رو استاپ کردم. اما امروز هم با سردرد از خواب پا شدم و دیدم دیگه واقعا نمیشه پرونده رو بیشتر از این عقب انداخت. و الانه که من تنها نیستم برای این ریکورد، من و سردردم با هم دوتایی داریم برای شما ریکورد میکنیم. پس اگر امروز یک مقدار سوتی دادم یا دیدید که مودم خیلی خوب نیست، بدونید که به خاطر سردرده. برگردیم به داستان که توی اینترو ازش صحبت کردیم. الان یک تعقیب و گریزی بین پلیس و اون راننده مشکوک شروع شده. مامورا سری بیسیم زدن، درخواست بکاپ کردن، چون اون وانت نه تنها در حال فرار کردن بود بلکه داشت با سرعت حدود 90 مایل میروند و به سرعت 5 تا دیگه ماشین پلیس بهشون جوین شدن و همه داشتن دنبال این ماشین میکردن. یعنی قشنگ مثل این فیلم‌ها 5 تا ماشین پلیس با آژیر روشن دنبال یک وانت که همشون هم خیلی دارن سری رانندگی میکنن، تا اینکه این راننده یک جا رو اشتباه پیچید و محکم خورد به یک تیر تلفن. در واقع کنترل رانندگی از دستش خارج شد و الان ساعت چنده؟ ساعت 3:36 صبح. وقتی پلیسا کشوندنش بیرون هیچی نگفت، هیچ مقاومتی هم نکرد، فقط همونجوری وایساده بود انگار که میدونید دیگه همه چی تموم شده براش. دستگیر شد، گشتنش ببینن سلاح داره یا نه و از جیبش یک چاقو پیدا کردن. مدارک شناساییش رو چک کردن و اسمش جول دیوید ریفکین بود. بله به قولم عمل کردم. توی پرونده 187 یکی از مظنونین همین آقای جول ریفکین بود. اگر خاطرتون باشه که قطعا یادتون هست و از من خیلی خواسته بودید که بریم سراغ کیسش و من از همون موقع که پرونده 187 آپلود شد و شما چنین کامنت هایی رو گذاشتید که ما خیلی دوست داریم پرونده جول ریفکین هم بشنویم، شروع کردم راجع به کیسش تحقیق کردن و تحقیقاتش تازه تموم شده و ویدیوش امروز راهی چنلمون شد. ببینید من چقدر سریع به قولم عمل میکنم. شما هم بذارید تو لایک کردن ویدیو مهربون تر باشید و بیشتر لایک کنید. حالا بچه‌ها ما از اینجا به بعد جول رو جو صدا میکنیم، چون هم خیلی‌ها جو صداش میکردن و هم تلفظ جو راحت‌تر از جول هست. جو 34 ساله بود، ساکن یک منطقه توی همون لانگ آیلند بود. ظاهرش خیلی مرتب نبود، یک لایه ضخیم از یک کرمی زیر دماغش زده بود، کرم ناکسیما، و خب یک بوی عجیبی میداد. کرم ناکسیما یک کرم پوستی معروف آمریکاییه که معمولا برای پاکسازی پوست، رفع جوش و حتی خنک کردن پوست استفاده میشه، خنک کردن صورت. فرمولش یک حالت خنک کننده ای داره و یک رایحه خاصی هم داره که خیلی هم میشناسنش. دیدین بعضی از محصولات پوستی یا محصولات آرایشی نمیدونم یک بوی خاصی دارن که وقتی یکی استفاده میکنه شما میدونید که چیه. اینم از همونا بود. اما جو برای رفع جوش و پاکسازی پوست از این کرم استفاده نمی‌کرد. حالا جلوتر بهتون میگم دلیل استفادهش از این کرم روی صورتش چی بود. پلیسا بهش گفتن که ببین وانتت پلاک عقب نداشته، برای همین ما دنبالت کردیم. جو گفت وقتی از خونه راه افتادم پلاکش سر جاش بود، همین 40 دقیقه پیش سر جاش بود، اوکی بود. بهش گفتن خب چرا؟ به خاطر اینکه حالا یک خلاف کوچیکی کردی و ماشینت پلاک نداشته، حالا یا واقعا میدونستی پلاک ماشینت افتاده یا متوجه نشده بودی، چرا به خاطر این موضوع اینجوری فرار کردی؟
و جو سکوت کرد، هیچی نگفت. البته چند دقیقه بعد دلیل وحشتش و فرار کردنش از پلیس معلوم شد. گفتم بهتون جوی بوی عجیبی میداد، حالا سوای بوی کرمی که به صورتش زده بود، انگار اون بوی کرم با یک بوی دیگه‌ای میکس شده بود. به جز بویی که خودش میداد، یکی از مامورا یک بوی تعفنی از توی ماشینش از پشت وانت حس میکرد. رفتن سراغ قسمت عقب وانت، یک برزنت آبی بود، کنارش زدن و اونجا بود که یک جسد برهنه دیدن، جسد برهنه یک زن که در حال تجزیه شدن بود. کاملا مشخص بود که چند روز از مرگ این زن گذشته و الان معلوم شد که چرا جو از اون کرم استفاده کرده بود، یک حقه قدیمی برای اینکه بوی تعفن جسد اذیتش نکنه و اگر هم خودش و بدنش بوی این جسد رو گرفته از بین بره با اون کرم پوشونه بو رو. پلیس در حالی که واقعا وحشت کرده از جو میپرسن که این زن کیه و جو بسیار ریلکس به پلیس میگه که این فقط یه روسپی بود، توی منهتن سوارش کردم، باهاش سکس کردم ولی بعد اوضاع بینمون بد شد، خراب شد، خفش کردم و الان فکر میکنید به نظرتون من وکیل نیاز دارم؟ Like what the actual fudge من؟ یک جسد برهنه که داره تجزیه میشه توی ماشینت پیدا شده و داری از پلیسا میپرسی خیلی ریلکس به نظرتون وکیل نیاز دارم؟ وکیل که نه، ولی اگر یه کوکتلی، سکس آن د بیچی، مارگاریتایی چیزی میخوای بگو برات بیاریم. جو جزو قاتلینیه که خیلی رفتارش برای من عجیب بود. یعنی همینطوری که من داشتم پروندهشو بررسی میکردم، همه چی راجع به این آدم برای من عجیب بود. obviously ما کیس های دارک تر از جو با هم زیاد بررسی کردیم. قاتلین سریالی که قتل‌های بسیار بدتری نسبت به جو انجام دادن. اما چیزی که از جو برای من عجیب بود و منو مجذوب کرد و تمام مدت هی علامت سوال بود برام، اینه که یک ریلکسی خاصی توی رفتار جو دیده میشه. ریلکسی که یه جورایی منو داشت شده جفری دامر مینداخت. جو داره عادی انگاری میکنه، اونم نه یک رفتار معمولی که حالا مثلا یک کوچولو غلطه، بلکه قتل رو داره عادی سازی میکنه. یعنی یه جوری راحت میگه که این جسد یه سکس ورکر بود، مثلا ما با هم سکس کردیم بعد اوضاع بینمون خوب پیش نرفت و من خفش کردم. حالتی که انگار با توپ زده شیشه یکی رو شیکونده و داره راجع به اون صحبت میکنه. یعنی وقتی قیافه مامورای پلیس رو تو اون لحظه تصور میکنم اینجوری ان که Bro, is he serious right now? Like, does he think we're dumb or what? جو رو به سرعت میبرن پلیس استیشن و بازجویی های طولانی شروع میشه. خب یه عده پلیس که الان دارن بازجویی انجام میدن، یک عده دیگه هم میرن سراغ خونه‌ای که جو اونجا زندگی میکرده. جو با مادر مسنش و خواهرش زندگی میکرد. مادرش اسمش جین بود، 71 سالش بود. پلیس ها وقتی میرن دم خونه مادرش، جین بهش میگن که پسر یک تصادف رانندگی ساده داشته و حالا بازداشت شده. ولی خب واقعیت رو مادرش چند ساعت بعد از تلویزیون فهمید. هویت اون زن خیلی زود مشخص شد. تیفنی برشیانی. تیفنی یک زن 22 ساله بود، اهل لوئیزیانا که 2 سال اخیر توی خیابون‌های منهتن به عنوان سکس ورکر کار میکرد تا بتونه خرج اعتیادش رو در بیاره. جو توی بازجویی با یک لحن سرد و بی‌احساس، دقیق و بدون ذره پشیمونی توضیح داد که چطور تیفنی رو کشته. اما بدترین بخش ماجرا نه این توضیح‌های بیروح، بلکه چیزی بود که بعدش به پلیس‌ها گفت و اون حرفش برای پلیس‌ها یک شاک بزرگ بود. چون ببینید پلیس‌ها جهت این جو رو دستگیر کرده بودن که فکر می‌کردن خب حالا یک قاتل و یک نفر رو، یک سکس ورکر رو بای اکسیدنت به قتل رسونده. اما جو به پلیس‌ها گفت تیفنی تنها قربانی من نبود. در واقع تیفنی قربانی شماره 17 من بود. و بله، جو اسامی خیلی از قربانی‌هاش رو نمیدونست و اونا رو بر اساس عدد مشخص کرده بود. یعنی حتی فامیلی تیفنی رو نمیدونست یا مطمئن نبود که واقعا اسمش تیفنیه یا نه، اما مطمئن بود که این زن قربانی شماره 17 منه. خب الان ساعت شده 8 شب، یعنی از روز قبل که ساعت 3:30-4 صبح این آدم رو دستگیر کردن، الان شده 8 شب. پلیس ها بالاخره تونستن حکم بازرسی دریافت کنن و در خونه 2 طبقه خانواده جو رو میزنن
مادر جو وقتی درو باز کرد خیلی گیج شده بود، به خاطر اینکه خب فکر می‌کرد پسرش یک تصادفی کرده و حالا یک خسارتی مثلا به اموال عمومی یا به ماشین یک نفر دیگه زده و برای همین رفته بازداشتگاه. اما الان نیروهای پلیس رو داره می‌بینه با لباس‌های مخصوص، با ماشین‌های مخصوص، یک عالمه خبرنگار جلوی در و میگن که ما حکم بازرسی خونه رو داریم و برو کنار، می‌خوایم داخل خونه رو بگردیم. و همون موقع بود که از طریق تلویزیون و رسانه‌ها فهمید که پسرش جو در واقع یکی از بی‌رحم‌ترین و مرموزترین قاتل‌های زنجیره‌ای نیویورک. عملیات گشتن داخل خونه 6 ساعت طول کشید. وقتی پلیسا بالاخره خونه رو ترک کردن، دست کم 228 مدرک با خودشون بردن. البته من توی یک گزارش دیگه‌ای دیدم که نوشته بودن تعداد مدارکی که پلیس از خونه جو جمع کرده به بیش از 1000 مورد میرسیده. من نمیدونم کدوم عدد درسته، اما میدونم خیلی مدرک از تو خونش جمع کردن. یه جورایی مدارکی که توی خونه جو بود از مدارکی که از خونه آیون میلاد جمع کردن بیشتر بوده. حالا اگر این کیس رو هم ندیدید ما کاور کردیم، توی کیس های قدیمی تر هست. چیزی که توی خونه جو واضح بود این بود که جو طی 4 سال قتل یک گنجینه تاریک از وسایل قربانی ها جمع کرده بود. اتاق خواب طبقه بالا که اتاق اصلی جو بود رسما یک ویترین جنایی بود. در این حد بهتون بگم 75 تیکه جواهر زنونه اونجا بود، یک عالمه عکس از زنهایی که هنوز شناسایی نشده بودن، کوهی از لباس زیر و لباسهای معمولی زنونه، کیف لوازم آرایش، فرکننده مو، کیف پول و یک مشت کارت شناسایی. از بین همه این کارت‌ها 2 تاشون مشخصاً قابل ردیابی بودن. یکی متعلق به مری دلوکا بود که جسدش اکتبر 1991 پیدا شده بود و اون یکی جنی سوتو که نوامبر 92 از رودخونه جسدش رو کشیده بودن بیرون. روی میز کنار تخت یک کتاب درباره قاتل ناشناس گرین ریور پیدا کردن، همون پرونده معروفی که تا سالها حل نشده بود. اگر که تماشاش نکردید مراجعه کنید به پرونده 102، ما قبلا کاورش کردیم توی این چنل و قطعا حل شده، ولی خب اون زمان حل نشده بود دیگه. و به لطف جول دیوید ریفکین ما چقدر توی این کیس داریم از قاتل‌های سریالی دیگه یاد می‌کنیم. کنار اون کتاب یه سری روزنامه‌های بریده شده بودن و این تیکه‌های بریده شده مربوط به قاتل‌های سریالی دیگه بودن. حالتی بود که انگار جو داشت مطالعه می‌کرد، ولی نه برای سرگرمی یا نه برای مطالب علمی، برای اینکه جو یاد بگیره چه جوری بهتر آدم بکشه. کارگاه رفتن سراغ گاراژ و یک فضای شلوغ و پر از هرج و مرج توی گاراژ وجود داشت. اما چیزی که بیشتر از همه جلب توجه می‌کرد بو بود. یک بوی تعفن وحشتناک که مستقیم کشیدشون سمت یک فرغون زنگ زده. و guess what؟ از این فرغون زنگ زده داشت خون میچکید. یعنی واقعا یک صحنه کریپی، واقعا انگار ما داریم یک ویدیو گیم رو تعریف میکنیم و نه یک کرایم سین واقعی و نه یک گاراژی که آدم توش زندگی میکنه یا لوازمش رو چیده. نزدیک اون فرغون میشن، داخلش رو دقیق تر نگاه میکنن و میبینن که مقدار کمی خون انسان داخل اون فرغون قرار داره، کمتر از یک نصف لیوان آب. یکم اونورتر کنار روی زمین یک شورت زنونه افتاده بود و درست کنارش یک دسته طناب و برزنت وجود داشت. اونور گاراژ یک اره برقی پیدا کردن که روی اون اره برقی هم پر بود از لکه های خون، به علاوه یه سری تیکه گوشت از انسان بهش چسبیده بود. و این گاراژ یک گاراژی بود که همیشه همسایه ها فکر می‌کردن محل نگهداری سم و ابزار باغبونیه، اما در واقع یک آزمایشگاه مرگ بود. پلیس با همسایه ها صحبت میکنه و همسایه ها همشون میگن که ما بارها و بارها بوی عجیب از این گاراژ متوجه شده بودیم، ولی هیچ وقت فکر نمی‌کردیم این بوی مرگ باشه. ما همه فکر می‌کردیم جو داره یه سری مواد شیمیایی برای باغبونی نگه می‌داره، ولی خب در واقع اون بویی که توی هوا پیچیده بود، اون بویی که خیلی وقتها مخصوصا توی فصلهای گرم همسایه ها میفهمیدن بوی جسد بود. و ببینید حتی بعد از اینکه تمام وسایل رو بردن، اون بو تا مدت‌ها توی اون خونه و گاراژ مونده بود، انگار که این بو نمیخواست اون خونه رو ترک کنه. الان وقتشه خونه جو رو بذاریم کنار و با خود جو یکم بیشتر آشنا شیم. جو متولد 20 جنوری سال 1959 بود.
حاصل یک رابطه بدون برنامه بین دو تا دانشجوی کالج که هیچ آمادگی برای تشکیل خانواده نداشتن. مادر و پدرش سنشون خیلی کم بود، همونجوری که اشاره کردم دانشجو بودن و بر اساس یک سکس ساده جو به دنیا میاد. در واقع این دو نفر اصلا نمیخواستن با هم زندگی مشترک داشته باشن، نمیخواستن با هم ازدواج کنن و خب حالا بچه دار شده بودن. مادر جو تصمیم میگیره که بچه رو از بین نبره و نگهش داره، ولی بعد از زایمان میسپارتش به مراکز مخصوص برای سرپرستی. و درست چند هفته بعد، یعنی خیلی سریع، یک زوج بدون فرزند از یک منطقه خوب، از یک منطقه به اصطلاح بالادست در نیویورک به اسم برنارد و جینی تصمیم گرفتن که این نوزاد رو به فرزندی قبول کنن و این نوزاد جو ریفکین هست. روزی که جو رو به فرزند خوندگی قبول کردن روز ولنتاین بود. 3 سال بعد این خانواده، این زن و مرد، یک دختر دیگر رو هم به فرزندی قبول کردن و اسمشو گذاشتن جن. توی سال 1965 خانواده اسباب کشی کردن و رفتن به یک منطقه ساکت در لانگ آیلند و اونجا جو وارد کلاس اول ابتدایی شد و از اینجا به بعد که درست از روز اول مدرسه جهنم براش شروع میشه. یه چیزی توی وجود جو بود که باعث میشد همه بچه‌ها ازش فاصله بگیرن. جو یک حالت مبهم و ناپیدا داشت، باعث میشد که همیشه میدونید بیرون گود بمونه. اصلا انگار جو برای این ساخته شده بود که توی مدرسه نقش قربانی رو بازی کنه. بچه‌ها بهش میگفتن ترتل، یعنی لاک پشت، چون که همش قوز میکرد و قوز داشت. خیلی آروم را میرفت و یک جور بیرمقی توی رفتارش بود. حس انجام کاری رو نداشت، خیلی اسلو موشن بود. نه توی بازی‌های محلی راش میدادن، نه توی تیم‌های ورزشی، نه کلاً اصلا باش صحبت میکردن و به قولی آدم حسابش میکردن. جو همیشه سوژه شوخی‌های بیرحمانه و مسخره بازی‌های آزاردهنده بقیه بود. بچه‌ها تو مدرسه شلوارشو میکشیدن پایین، خوراکی‌هاش رو میدزدیدن، کتاباش رو پرت میکردن، خط میزدن، یا حتی اگر هیچ کدوم از این کارا رو هم نمیکردن، کلامی با یک جمله، با یک حرف، با یک کلمه روزش رو خراب میکردن. یعنی روزی نبود که جو بره مدرسه و آروم مدرسه رو تا ظهر بگذرونه و برگرده خونه. از طرف دیگه وضعیت درسیش هم اصلا خوب نبود. با اینکه تست آیکیوش نشون میداد که ذره پوشیش 128، اما دچار نوعی نارساخوانی تشخیص داده شده بود. خب این باعث میشد نتونه نمره‌های خوبی بگیره. از اون طرف پدرش عضو هیئت مدیره توی مدرسه بود و خب guess what؟ همیشه از جو خجالت میکشید. مدام سرش داد میزد، مدام تحقیرش میکرد که تو هیچ کاری در این دنیا نمیتونی بکنی که منو خوشحال کنه، که منو سربلند کنه. میدونید یه حالتی که انگار جو دست خودشه که رفتارش یه جوریه، یا مثلا قوز میکنه، خمیده است، اسلو موشن حرکت میکنه، راه میره، یا نمیتونه درست درس بخونه. خب این بچه یه سری مشکلاتی داره، شما باید به متخصص مراجعه کنید. ولی خب این کار سختی بود و پدرش ترجیح میداد به جای این که بخواد تخصصی و علمی مشکلات جو رو بررسی کنه، تحقیرش کنه. خب اون از بچه‌های مدرسه، اینم از پدرش. خواهرش هم که به فرزند خوندگی گرفته بودن سنش خیلی کمتر از این بود که اصلا بفهمه داستان چی به چیه و تو دنیا داره چی میگذره. تنها کسی که جو میتونست باهاش ارتباط برقرار کنه مادرش جینی بود. اما خب جینی هم دنیای خیلی محدودی داشت. مثلا از این زن‌هایی نبود که خیلی چطوری بگم تجربه بالایی داشته باشه یا خیلی با علم و دانش باشه و متوجه بشه که بچه من مثلا شرایط بدی رو داره سپری میکنه. البته خب خود جو هم هیچ وقت به مادرش نمیگفت که من تو مدرسه خیلی داره بهم سخت میگذره. جینی تمام مدت سعی میکرد ارتباطش رو با جو جوری نگه داره که مثلا علایق مشترکش به باغبونی و عکاسی رو با جو تقسیم کنه، چون جینی خیلی علاقه داشت به عکاسی و باغبونی و همونها رو هی داشت به جو یاد میداد. و ببینید جینی نه تنها توی اون دوران متوجه نمیشه که پسرش جو توی مدرسه داشته یک جهنم واقعی رو تجربه میکرده، بلکه کی متوجه میشه؟ زمانی که جو رو پلیس دستگیر کرده و الان توی زندانه و منتظر دادگاه‌ها شروع شه و خبرنگارها میرن با مادرش صحبت میکنن و اونجا خبرنگارها بهش میگن که چرا به کودکی جو رسیدگی نکردید و مادر جو فکش اینجوری میافته زمین و میگه چه کودکی، مشکلش چی بود؟ اونجا که خبرنگارها بهش میگن بابا جو توی مدرسه یه سر بولی میشد، جینی تازه میفهمه که اوکی تمام اون سالها بچهش
تحت خشونت قرار میگرفته از سمت دانش آموزهای دیگه، ولی نه خود جو می اومده به جینی بگه و نه همسرش تا حالا اومده بود بهش گفته بود. با وجود اینکه همسرش گفتم عضو هیئت مدیره مدرسه بود و میدونست که پسرشون چه شرایط سختی رو تو مدرسه داره سپری میکنه. جینی با گریه به خبرنگارها میگه من فکر میکردم اون فقط یک بچه تنهاست، یک بچه‌ایه که سخت میتونه ارتباط برقرار کنه و دوست پیدا کنه، همین. ولی دوباره برگردیم به دوران مدرسه‌اش. دبستان رو بذاریم کنار و الان جو رفته که وارد دبیرستان شه. با ورودش به دبیرستان نه تنها شرایط بهتر نشد بلکه بدتر هم شد. به جز اینکه واقعا وضعیت درسی و نمره‌های جو افتضاح بود، از نظر ظاهری کاملا شبیه اون کلیشه نرد بود. میدونید یک پسری که عینکی بود، از این شلوارک‌های کوتاه میپوشید، از این چجوری بگم شلوارک‌های مثلا تا بالای زانو میاد، جورابای سفید بلند میپوشید، همیشه یک کوله‌ای روی دوشش داشت، بدنش همیشه منقبض بود، این ور اون ور رو نگاه نمی‌کرد، دستاش تو جیبش بود. اون کلمه‌ای که به آدم‌های مثلا به یک نفر میچسبونن میگن اوی طرف چون ظاهرش این شکلی نرده. جو واقعا اینجوری بود. یکی از اون کسایی که خیلی جو رو بولی میکرد بعدها صحبت میکنه و میگه که ما همیشه به جو میگفتیم abuse unit. دلیلش هم این بود که جو هیچ وقت کار خاصی نمیکرد، مثلا آزاری به ما نمیرسوند، اما همین که زنده بود، همین که نفس میکشید، همین که ما تو مدرسه میدیدیمش اعصاب ما رو خورد میکرد. این آدم یک جور آزار نامرئی میرسوند به ما. برای همین هر وقت میدیدیم که تو حیاط داره راه میره، تو راه رو داره راه میره، سری صداش میکردیم، میگفتیم ابیوز یونیت داره راه میره. جو برای اینکه یک مقدار تو جمع جا بیفته به تیم دو میدانی مدرسه میپیونده، به امید اینکه شاید بتونه یک مقداری وزن کم کنه، چون نسبت به حالا استانداردهایی که در جامعه وجود داره وزنش یک مقدار بیشتر بود و بتونه بین بچه‌ها جا پیدا کنه، جا بیفته. اما این اتفاق نیفتاد و تنها چیزی که نصیبش شد یک لقب و نیکنیم جدید بود به اسم لارد اس. لارد اس یک فوش تحقیرآمیز و مسخره کننده است که معمولاً به آدم‌هایی که وزن بالایی دارن و یا کند هستن خطاب میشه. لارد یعنی چربی حیوانی. اس هم که خب دیگه واضحه دیگه. حالا ترکیب لارد اس نمیدونم واقعا تو فارسی ما مشابهش رو نداریم، هر چی فکر کردم، یا حداقل من این فوش رو بلد نیستم. مثلا میشه کونچرب، کونگنده، something like that. کلا یک چیز توهین آمیز و زشت دیگه. اصلا حرف خوبی نیست، کلمه خوبی نیست. هم تیمیاش لباساشو قایم میکردن، سرشو میکردن تو کاسه توالت و از اون طرف جو هیچ وقت مقابله نمیکرد، هیچ وقت دفاع نمیکرد، هیچ وقت فایت بک نمیکرد. حتی یه وقتا رفتارش برعکس هم بود، یعنی مثلا بچه‌ها رو دعوت میکرد خونه‌شون، میگفتش که بیاید تلویزیون ببینید، بیاید بیر بخورید. و جالب اینه که چند تا از اونایی که این آدم رو بولی میکردن خونه‌ش هم میرفتن. یعنی شما لاشخوری رو در حد علا دارید میبینید. مثلا این آدم رو تمام مدت داشتن بهش زور میگفتن توی دوران دبیرستان. بعد وقتی جو دعوتشون میکرد که حالا بیاید بشینید با هم یه تلویزیونی ببینیم، یه بیر مجانی بخوریم، میرفتن. یکی دیگه از کسایی که خیلی جو رو بولی میکرد بعدها میگه راستشو بخواید ما ازش سوء استفاده میکردیم، چون بسیار سوژه راحتی بود برای اینکه مسخرهش کنیم، برای اینکه مسخره بازی در بیاریم و خب کی بهتر از جو. anyway جو از تیم دو میدانی نتیجه نگرفت، پس میره سراغ yearbook staff. توی ایران تا جایی که من یادمه چنین چیزی به این شکل رایج نیست. برای همین بهتون یک توضیحی میدم. توی آمریکا yearbook یک مجله رسمی و عکس داره مخصوص پایان سال، حالا مثلا مدارس، که توش عکس همه دانش آموزها، معلم‌ها، فعالیت‌های مدرسه، خاطره‌ها، حتی جمله‌های بامزه، پیام‌های خداحافظی، اینا همه چاپ میشه که مثلا دیگه ما داریم دوران تحصیل توی دبیرستان رو تموم میکنیم و وارد یک مقطع جدیدی، وارد مقطع بزرگسالی از زندگیمون میشیم. پس تمام اینها رو، این خاطرات رو ثبت میکنیم. هر مدرسه‌ای مخصوصاً دبیرستان‌ها یک نسخه از این yearbook رو چاپ میکنن. یادتون باشه توی کیس جفری دامر که بررسی کردیم بقیه دانش آموزها روی عکس جفری دامر رو خط خطی کرده بودن و عکسش در حالی که کلش محو شده بود چاپ شد توی اون کتاب. yearbook staff هم یعنی اون گروه دانش آموزهایی که مسئول طراحی، نوشتن و جمع آوری عکس‌ها و اطلاعات و تمام اینا هستن، باید آماده سازی این مجله رو انجام بدن، مثل یک تیم کوچیک رسانه‌ای داخل مدرسه. خب الان جو میخواد وارد این تیم شه.
و هنوز وارد این تیم نشده، یعنی هنوز چند روز بیشتر نگذشته دوربین عکاسیش رو میدزدن. اما جو انقدر سمج بود که بیخیال نشد و با همه سختی ها به تنهایی سالنامه فارغ التحصیلی رو جمع کرد. و ببینید سالنامه فارغ التحصیلی توسط جو جمع شده، ولی با وجود تمام زحمتی که کشیده به پرام دعوتش نکردن. پرام همون مهمونی پایان ساله و این باعث شد که خیلی دل جو بشکنه. اون شب در حالی که همه رفته بودن به پرام و جو رو دعوت نکرده بودن، جو با دل شکسته توی خونه تو اتاقش گریه میکرد. خانواده‌اش وقتی میبینن که جو انقدر تنهاست و به پرام دعوت نشده، برای اینکه این میزان از غم و ناراحتیش رو جبران کنن براش چیکار میکنن؟ براش یک ماشین میخرن. خب تا حدی این ماشین تونست حواس جو رو از سختی‌های دوران دبیرستان پرت کنه. اما متاسفانه جو از اون ماشین برای چیزهای عادی استفاده نمی‌کرد. جو توی مناطق معروف و پاتوق از جمله منهتن میرفت دنبال روسپی‌ها. و اون موقع هیچ کس خبر نداشت که ذهن این پسر چقدر مریضه، پر از فانتزی های بیمارگونه و خطرناکه. خیال پردازی های جو ترکیبی بودن از خشونت، سلطه و نمایش های وحشیانه. یه وقتایی خودش رو وسط یک صحنه گلادیاتوری تصور میکرد. 2 زن اون وسط بودن که باید تا سرحد مرگ با هم میجنگیدن. یه وقتهایی هم توی رویاهاش زنها رو میدزدید، کتکشون میزد و به قتل میرسوند. ولی نکته عجیب خیال پردازی هاش این بود که زنهایی که توی ذهنش بودن و این اتفاقها براشون میافتاد هیچ وقت جیغ نمیزدن، هیچ مقاومتی نمیکردن، فقط ساکت بودن، مثل یک تماشاچی بی صدا. حالتی که انگار اون زنها مرگ خودشون رو قبول کردن و براش آماده‌ان. و از نظر من این مدل خیال پردازی جو دقیقاً همون نقشیه که خودش توی دوران دبستان و دبیرستان داشت. اگه خاطرتون باشه گفتم توی های اسکول هم همین بلاها سر خودش میومد. کتکش میزدن، بولیش میکردن، کیفشو پرت میکردن این ور اون ور، سرشو توی دستشویی میکردن و جو هیچ کاری نمیکرد. بی صدا وای میساد تا این ابیوزها، تا این بولی کردنها تموم شه و بعد میرفت خونه. و الان داره تو تصویرسازی‌هاش زنها رو توی این قالب میذاره. مردی که خودش توسط مردهای دیگه مورد ابیوز و ستم و ظلم قرار میگرفت، الان میخواد همین کارها رو، همین ظلم‌ها رو روی یک قشر دیگه ای انجام بده. قشر آسیب پذیر جامعه، یعنی سکس ورکرها. و این سایکل ابیوز خیلی مهمه. اینو بهتون همین وسط پرونده میگم چون واقعا مهمه و بیشتر میتونید کار جو و اتفاقهایی که برای جو افتاده رو درک کنید. چند وقت پیش یک چیزی توی اینستاگرام ترند شده بود. مثلا طرف بچه کوچیک داره یا سگ داره و عروسکش رو برمیداره، به اون بچه یا سگ میخواد غذا بده، غذا نمیخوره، عروسک رو برمیداره کتک میزنه. عروسک بعد کتک خوردن مثلا غذا میخوره، تظاهر میکنه که این عروسک داره غذا میخوره. بعد بچه یا سگ شروع میکنه غذاش رو خوردن. و بعد بلافاصله من یک مطلب روانشناسی از یک روانپزشکی توی اینستاگرام دیدم که خیلی به نظرم مهم اومد. این روانپزشک، این خانم داشت توضیح میداد که چرا این ترند خیلی سمیه و نباید ادامه پیدا کنه. داشت میگفت شما دارید سایکل آف ابیوز رو به بچه یا پتتون یاد میدید. حالا حیوان‌ها که نمیرن مثلا شروع کنن آدم کشتن و به این و اون تجاوز کردن. حیوان‌ها، طفلی‌ها فقط آسیب میبینن. اما بچه بزرگ میشه، بچه قدرت انجام تمام این کارها رو داره. شما دارید یک مسیری رو برای اون بچه باز میکنید بدون اینکه شاید خودتون حتی بفهمید. شما دارید به اون بچه نشون میدید که من در رأس قدرتم به عنوان مادر یا پدر تو. چون خب بالاخره ما به عنوان پدر یا مادر پرووایدر هستیم. ما داریم امنیت، غذا، آرامش، جای خواب، اسباب بازی، حل مشکلات، همه اینها رو برای بچه‌مون فراهم میکنیم. پس ما توی جایگاه قدرت هستیم، خواه نخواه. و من نوعی که مادر یا پدر تو هستم و تو جایگاه قدرت هستم، دارم بهت میگم غذا تو بخور و تو که ضعیف‌تر از منی غذا تو نمیخوری. و ببین من به عروسکت هم دارم میگم غذاشو بخوره و نخورد و من با دمپایی کتکش زدم یا سرش داد زدم یا بهش آسیب زدم و بلافاصله بعد از این آسیب عروسک خورد. من از این جایگاهی که دارم زور میگم، حتی برای یک چیز خوب مثل غذا خوردن تو. و تو خیلی از کیس ها ما میبینیم که اون بچه حرص و عصبانیتش رو سر یک عروسکی خالی میکنه. چرا؟ چون اینو از مادر یا پدرش یاد گرفته که من به توی عروسک بیجون که صدات نمیتونه در بیاد میتونم زور بگم. چون خانواده من هم به تو زور گفتن و تو حرفشونو گوش دادی و خواسته مادر یا پدرم رو انجام دادی. من هم الان به توی عروسک زور میگم که خواستم مثلا بره جلو یا اصلا just for fun. و این اتفاق دقیقاً داره توی کیس جو میافته. جویی که خودش توسط بقیه هم مدرسه‌هاش مدام مورد تحقیر و کتک خوردن و کلا بولی شدن قرار میگرفت.
الان توی فکر اینه که من با زنها این کارها رو بکنم. توی رویاهاش با این که داره زنها رو به شکل خیلی بدی کتک میزنه و بهشون آسیب و آزار میرسونه، اما اون زنها هیچی نمیگن و هیچ مقاومتی نمیکنن. درست مثل خود جو که وقتی کله‌شو توی دستشویی و چاه توالت فرو میکردن باز هم هیچی نمیگفت. حالا شما جو رو تصور کنید با این همه افکار دارک سال 72 یک فیلمی هم میبینه که اصلا این فیلم کاملا ذهنش رو به سمت یک مسیر جدیدی برد. فیلم فرنزی که نمیدونم حالا دیدین یا نه، داستانش الهام گرفته از قتل‌های واقعی بود که توی لندن اتفاق میافتاد بین سالهای 64 تا 65. یک قاتلی توی این فیلم بود که روسپی‌ها رو خفه می‌کرد و بعد از دیدن اون فیلم ذهن جو کامل درگیر فیلم شد. اونقدر ذهنش درگیر این فیلم شد، حالا بماند که این فیلم رو اوور تماشا کرده بود، انقدر ذهنش درگیر این فیلم شده بود که تو تمام فانتزی‌هاش دیگه فقط یک چیز رو داشت تصور می‌کرد، اون هم خفه کردن زن‌ها بود. تنها روشی که میتونست خود ارضایی بکنه و به ارگازم برسه یا برانگیختگی جنسی براش به وجود بیاد این بود که به خفه کردن زنها فکر کنه. And that's fucking disgusting. توی دنیای واقعی جو تقریبا هیچ وقت تجربه واقعی عاشقانه نداشت. یه بار تو دبیرستان با یه دختری رفت دیت، ولی قبل از اینکه بتونه بره سر دیت هم تیمی‌های اون تیم دو میدانی گیرش انداختن تو سالن ورزش و شروع کردن به پرت کردن تخم مرغ به سمتش. خب انقدر اوضاع بد شد که مجبور شد به پدرش زنگ بزنه تا بیاد و نجاتش بده. یعنی اصلا با اون سر و وضعی که سر تا پاش پر از تخم مرغ و بوی بد شده بود، دیت که نمیتونست بره، هیچی از اون محیط هم نمیتونست خارج شه تا خونه بره و پدرش مجبور شد بیاد دنبالش براش مثلا یه دست لباس بیاره. خب این از اون دیت که خراب شد. یه بار دیگه تونست تا سر دیت کردن با یک دختری بره جلو. تا یه پیتزا فروشی لوکالی رفتن، نشسته بودن که پیتزا بخورن حرف بزنن، ولی همون قلدرهای همیشگی پیداشون کردن. انقدر زدن به شیشه، انقدر دنبالشون راه افتادن، انقدر تعقیبشون کردن که این دو نفر، یعنی جو و اون دختری که با هم رفته بودن سر قرار، مجبور شدن فرار کنن و خودشون رو توی یک کتابخونه عمومی قایم کنن. و خب بالاخره این قلدرها گمشون کردن و بیخیال شدن. بالاخره سال 77 جو تونست دیپلمش رو بگیره، ولی نه از اون دیپلم‌های با افتخار. جو تقریباً ته کلاس بود، میشه گفت واقعاً با سختی فارغ التحصیل شد. اما با وجود تمام این سختی هایی که توی دوران مدرسه تجربه کرده بود، ته دلش یک امیدی داشت، اونم این که شاید توی دانشگاه وضعیت من بهتر شه. امید داشت که با رفتن به دانشگاه و پا گذاشتن به دنیای بزرگسالان اوضاع من بهتر میشه و دیگه آدم‌ها، مردها با من این کارو نمی‌کنن. موقعی که می‌خواست بره دانشگاه ثبت نام کنه، یک نفس عمیق کشید و با خودش گفت ببین شرایطت از اون چیزی که توی مدرسه تجربه کردی که دیگه بدتر نمیشه. ولی نمیدونست که بدترین قسمت ماجرا تازه داره شروع میشه براش. اولین تجربه دانشگاهی جو توی کالج شروع شد، ولی نه علاقه‌ای داشت به درس و نه انگیزه‌ای. دائم از کلاس ها فرار میکرد، انگار از همون اول میدونست که اصلا دانشگاه مال من نیست، محیط من نیست. و صادقانه بخوام بگم توی دانشگاه هم هیچ کس بهش محل نمیذاشت. ببینید توی دانشگاه اونجوری که توی مدرسه اذیتش میکردن بولی نشد. از نظر فیزیکی کتک بخوره، بهش آسیب برسونن، یا حالا رفتارهایی که ما تا اینجا با هم مرور کردیم. اما همین که هیچ کس تحویلش نمیگرفت، همین که هیچ کس به قول خودمون آدم حسابش نمیکرد، همین که اصلا دوست نداشتن به جو نگاه کنن، دوست نداشتن کنارش بشینن یا کلاس درسی مشترک با این آدم داشته باشن، از تمام اون ابیوزهایی که داشت تجربه میکرد تو مدرسه بدتر و سخت‌تر بود براش. تو کل سال تحصیلی 77-78 فقط تونست یک درس رو پاس کنه. مجبور میشه انتقالی بگیره به یک دانشگاه دیگه. توی یک باشگاه عکاسی توی اون دانشگاه شرکت میکنه، ولی وضعیت درسیش به همون فاجعه همیشگی بود. با بدبختی 2 سال دوام میاره توی دانشگاه، اما سال 80 بی سر و صدا انصراف میده. تو اون خط زمانی تونست برای اولین بار یک رابطه عاطفی واقعی رو تجربه کنه. توی یک تایم کوتاهی با یک دختری سر قرار میره و اتفاقا اون دختر بعدها وقتی از جو صحبت میکنه میگه اون موقع خیلی آدم شیرینی بود، به نظر من کیوت بود، سویت بود، اما همیشه یک غمی ته چهره و رفتارش داشت. خب اون رابطه هم زیاد دوام نیاورد و مشخص نیست به چه دلیلی یا دلایلی ادامه ندادن و از هم جدا شدن. جو مجبور شد برای یک تایمی برگرده پیش پدر و مادرش، با اونا زندگی کنه و خب اونا هم براش شرط گذاشتن اگه میخوای با ما زندگی
زندگی کنی باید دوباره وارد کالج شی. پس جو میره توی همون کالج قبلی مجدد ثبت نام میکنه، ولی باز هم بسیار بی‌نظم و بی‌ثبات بود. تا سال 84 فقط تونسته بود 12 واحد پاس کنه و بعدش کلاً ول کرد درسو. کل دهه 80 رو با شغل‌های جور و جور و موقتی توی لانگ آیلند سر کرد. هیچ جا بند نمی‌شد، به خاطر اینکه یا بوی بد میداد، یا دائم غیبت می‌کرد، یا اصلاً کار بلد نبود و نمی‌خواست که کار رو هم یاد بگیره. یکی از کارفرماهاش که مغازه موسیقی داشت میگفتش که اصلا تو این یارو رو ببینی باورت نمیشه، حتی میتونه تا عدد 10 بشماره یا نه. منظورش جو بود دیگه، یعنی میگفت انقدر جو بی ارزه است. توی وقتایی که بیکار بود، از اونجایی که همیشه دلش میخواست بتونه یک نویسنده معروف بشه، شعرهای مختلف مینوشت، اما شعرها و داستانهای دارک و بسیار غمگین. همچنان به عکاسی و باغبونی علاقه داشت، ولی خب هیچ وقت نتونست ازشون پول در بیاره. چندین و چند بار خونه رو ترک کرد، خونه پدر و مادرش رو. یک آپارتمان کوچیک اجاره کرد، ولی هر بار که توی کارش شکست می‌خورد و از کارش اخراج می‌شد، مجبور می‌شد که دوباره برگرده خونه مادر و پدرش. برای اینکه تحقیقات پرونده جو رو کامل کنم، خب یکی از منابعی که بهش رجوع کردم یک کتابی بود و توی اون کتاب خوندم که جو اعتراف کرده بود که اون سالها انقدر وضعیت مالی من افتضاح بود، انقدر وضعیت کاریم افتضاح بود که حتی 2 سکه 5 سنتی هم ته جیب من نبود. حالا چرا؟ نه اینکه هیچ پولی نمیتونست در بیاره، چرا؟ پول در می آورد، کم ولی در می آورد، چون هر پولی که در می آورد بلا استثناء خرج روسپی ها می کرد. خودش بعدها اعتراف میکنه، میگه اون زمان تمام تمرکز زندگی من شده بود خیابون و سکس ورکرهایی که کنار خیابون وایسادن. اما جو تو همون خیابون هم بدشانس بود، یعنی یه جوری بود که همه از این آدم سوء استفاده میکردن یا به نوعی خودش اجازه میداد که ازش سوء استفاده کنن. دست کم 12 بار از سمت دلالهای سکس ورکرها کلاه سرش رفته بود. این مدلی که ازش یک پولی گرفته بودن، بهش گفته بودن که ما برات یک سکس ورکری جور میکنیم و بعد از دریافت پول فرار کرده بودن بدون اینکه هیچ رابطه‌ای شکل بگیره، بدون اینکه هیچ آدمی هیچ سکس ورکری رو به جو معرفی کنن. و تو این خط زمانی پدر جو به خاطر مصرف بیش از حد سیگار شدیداً مریض میشه، در حدی که توی سال 86 تشخیص کنسر دادن براش. وضعیت مریضی و کنسرش خیلی بد بود، در حدی که دیگه جونش به لب رسیده بود، نتونست تحمل کنه. توی فوریه سال 87 یک دوز سنگین از قرص خورد، رفت کما و بعد از 4 روز که توی کما بود جونش رو از دست داد و از دنیا رفت. با اینکه جو ارتباط خیلی صمیمی با پدرش نداشت، اما مرگ پدرش براش خیلی سخت بود. توی مراسم تشییع یک سخنرانی خیلی احساسی انجام داد، اشک همه در اومده بود و بعد از مرگ پدرش افسردگیش بسیار شدیدتر شد. توی 87 اولین دستگیریش اتفاق میافته، داشت با یک مأمور مخفی که نقش یک سکس ورکر رو بازی میکرد صحبت میکرد، سر قیمت مذاکره میکرد و خب دستگیرش میکنن. اما خب یک جریمه کوچیکی میکنن و رهاش میکنن بره. با این حال این دستگیری باعث نشد که جو بترسه و دیگه دنبال سکس ورکرها نره، اصلاً فقط باعث شد که زرنگ‌تر شه و بیشتر حواسش رو جمع کنه، بتونه مثلا مأمورهای مخفی رو از روسپی‌های واقعی جدا کنه، تفکیک کنه. از اونجایی که تنها علاقه‌ای که تمام این سالها بهش چسبیده بود و حالا درست ازش پول نتونسته بود در بیاره ولی همیشه تو زندگیش داشت باغبونی بود، سال 88 رفت که یک دوره تخصصی 2 ساله باغبونی ببینه. یه حالت کالج خصوصی بود و برای اولین بار توی زندگیش تونست 2 ترم پشت سر هم نمره‌های عالی بگیره. این موفقیت باعث شد که انتخابش کنن برای یک دوره کارآموزی که بره بعدها توی یکی از معروف‌ترین مجموعه‌های باغ کار کنه و این انتخاب برای جو اولین افتخار واقعی و عالی زندگیش بود. اما خب جو نمیتونه توی اون دوره کارآموزی موفق شه، چون جو کلا نمیتونه مثل آدم زندگی کنه و همیشه باید یک داستانی درست کنه. تو همون دوره کارآموزیشه که اتفاقی میافته، یک چیز غیر منتظره در واقع براش اتفاق میافته. یه دختری هم توی اون دوره کارآموزی بود، یک دختر بسیار خوشگل بلاند که جو از همون لحظه اول، از همون روز اول وقتی این دختر رو دید شدیداً بهش وابسته شد، شدیداً جذبش شد. اما خب هیچ وقت اعتماد به نفس کافی رو نداشت که بره جلو و با این دختر صحبت کنه یا دعوتش کنه به یک دیتی. تنها کاری که میکرد دنبال این دختر را میافتاد، یه حالت استاک کردن، حالت که نه دیگه واقعا تبدیل شده بود به یک استاکر و استاک میکرد.
اما انقدر درگیر این دختر شده بود که توی ذهنش واسه خودش یک رابطه کاملا خیالی ساخته بود و این فکر تبدیل شد به یک توهم بزرگ. وقتی که دید هیچ نشونه ای از توجه از سمت این دختر نمیاد، افسردگیش چند برابر بیشتر شد و کامل تو خودش فرو رفت. خب به خاطر اینکه شاید اون دختر اصلا نمیدونست تو وجود داری، چون تو اصلا باش حرف نزده بودی. جو احساس سرخوردگی میکرد، سرشار از خشم و حقارت بود و یه حالتی بود که طبق حرفهای خودش به نقطه انفجار رسیده بود. توی این خط زمانی جو به خودش میاد، میبینه سالها تحقیر و تنهایی رو تحمل کرده و دیگه نمیتونه منکر این موضوع شه که زندگی واقعا افتضاح و نکبت باری داشتم و الان دیگه پر بود، لبریز بود، میخواست یه جوری خودش رو خالی کنه. چه جوری؟ اوکی، من باید برم دنبال یک سکس ورکر و به قتل برسونمش. خیلی هم کار سختی برای جو نبود. جویی که سالها توی ذهنش خیال پردازی های خشن و بیمارگونه داشت، پس اولین قتلش رو میتونه کاملا با برنامه‌ریزی انجام بده. خودش میگه خیلی جلوی خودم رو گرفته بودم که این افکار دارک رو فقط در حد فکر نگه دارم، یعنی فقط فکر کنم به این که دارم زنها رو میکشم، دارم آسیب بهشون وارد میکنم، دارم خفشون میکنم. اما توی مارچ 89 یک عالمه تصاویر خشن جوری که خارج از کنترل من بود میومد توی ذهنم، یک سره تو سرم میچرخیدن و از همیشه شدیدتر شده بودن. من نمیتونستم دیگه جلوشون رو بگیرم. تو همون ماه مارچ بود که مادرش هم رفت سفر و حالتی شد که همه چی دست به دست هم داد تا شرایط رو برای جو فراهم کنه. جو برای اولین بار یک خونه کامل رو در اختیار خودش داشت و مطمئن بود که مادرش تا چندین روز آینده بر نمیگرده. ماشینش رو بر میداره، حدود ساعت 10 شب با ماشین میافته تو خیابونهای منهتن به دنبال روسپی. یه زنی رو سوار میکنه که تنها چیزی که ازش توی ذهنش مونده بود اسم کوچیک این خانم بود که سوزی بود. سوزی یه زن جوان و درگیر به اعتیاد بود، درگیری شدید داشت و تو راه چند بار از جو خواسته بود که یه جا نگه دار تا من بتونم کراک بخرم. خب جو یه جا وای میسه، سوزی موادی که نیاز داشت رو میخره، برمیگردن به لانگ آیلند، میرن خونه جو. بعد از یک سکس خیلی بیروح و بی احساس، سوزی دوباره خواست که بیا با هم بریم دنبال مواد بگردیم، ولی جو هدف دیگه ای داشت. جو میره از اتاقش یه توپ فلزی قدیمی که نگه داشته بود، حالت یادگاری اینو داشت، برمیداره میاره و شروع میکنه با این توپ فلزی ضربه زدن به سوزی. خودش بعدها میگه کنترلم رو از دست داده بودم و نان استاپ داشتم همینجوری به سوزی ضربه میزدم و وقتی که خسته شدم وایسادم. اما به طرز عجیبی سوزی هنوز زنده بود. وقتی که خواست بدن سوزی رو جابجا کنه فهمید که سوزی هنوز زنده است، نیمه هوشیاره. سوزی با همون نیمه جونی که داشت به شدت داشت مقاومت میکرد و انگشت جو رو گاز میگیره و اونجا بود که جو با خونسردی تمام دستهاشو میندازه دور گردن سوزی و انقدر فشار میده تا سوزی کاملا بیجون میشه و خفه میشه، میمیره. حالا جو مونده و جسد سوزی. جسد رو میکشونه میذاره داخل یک کیسه پلاستیکی زباله. نشونه های درگیری و کلی خونی که پاشیده این ور اون ور رو از لیوینگ روم پاک میکنه. بعد خیلی راحت دراز میکشه و میخوابه. بعد از یک خواب مفصل و کامل بیدار میشه، جسد رو میبره زیر زمین، میذارتش روی ماشین لباسشویی خشک‌کنی بود. جسد رو میذاره اون رو و شروع میکنه با چاقو تیکه تیکش کردن. کدوم چاقو؟ دقیقاً همون چاقویی که موقع دستگیری اول کیس گفتیم وقتی پلیس داشت جیبشو میگشت چاقو تو جیبش پیدا میکنه. و ببینید وقتی میگم خیلی ریلکس یعنی واقعاً ریلکس. الان داره برای اولین بار بدن یک انسان رو تیکه تیکه میکنه بدون اینکه حالش بد شه، بدون اینکه حالت تهوع بگیره، بدون اینکه فشارش بیفته. برای اینکه هویت سوزی فاش نشه انگشتاشو برید، دندوناشو با هم دست کشید و سرش رو توی یک سطل رنگ قدیمی گذاشت. بقیه اعضای بدنش رو توی کیسه های زباله انداخت، گذاشت توی ماشین مادرش. بعد با اون جسد تیکه تیکه از نیویورک رفت نیوجرسی. سر و پاها رو توی جنگل های اطراف انداخت. بعد برگشت رفت منهتن و بازوها و نیمتنه رو پرت کرد توی یک رودخونه‌ای. جو به خیال خودش همه چیز رو عالی برنامه ریخته بود و عالی برده بود جلو و خیلی خوب مدیریت کرده بود. فکر می‌کرد که همه چیز تمومه و دیگه هیچ وقت هیچ کس نمیتونه تیکه های بدن و یا کلا سوزی رو پیدا کنه. ولی اشتباه کرده بود. 5 مارچ 89 یک آقایی که اعضای یه باشگاه گلفی بود و داشت گلف بازی میکرد توپش پرت میشه توی یک جنگلی. اون باشگاه گلف نزدیک یک جنگلی بود. میره توی جنگل دنبال توپش بگرده و چشمش میخوره به چی؟ چشمش میخوره به یک سطل زنگ زده. با تعجب
میره نگاه بندازه داخل این سطل و میبینه یک سر بریده زن داخل این سطل وجود داره. سر کی بود؟ سر سوزی. خب خبر کشف این سر همه جا پخش شد، چون واقعا خبر وحشتناکی هم هست و obviously خود جو همین خبر رو شنید و وقتی شنید که سر سوزی رو پلیس پیدا کرده وحشت میکنه. یک حمله عصبی شدید بهش دست میده، فریاد میزنه، کل اتاقش رو به هم میریزه و از اون لحظه به بعد برای مدت زیادی داشت پرونده کشف سر رو دنبال میکرد که ببینه پلیس به چه سرنخهایی رسیده. خب پلیس بقیه اعضای بدن سوزی رو نداشت، فقط یک سر داشت، یک سری که در حال پوسیده شدن بود. تلاش میکنن با همون یک مقدار چهره‌ای که از سوزی مشخصه طراحی چهره انجام بدن و مقایسه میکنن با لیست 700 تا زنی که توی اون منطقه تا اون لحظه ناپدید شده بودن. تلاش میکنن که اینجوری بتونن هویت زن رو کشف کنن، اما موفق نشدن تا سالهای بعد که جو خودش به اون قتل اعتراف میکنه. جو انقدر ترسیده بود که بعد از اون قتل بیشتر از 1 سال صبر کرد تا بره سراغ قربانی دومش. قربانی دوم زنی بود به اسم جولی بلکبرد. جولی از نظر جو خیلی ظاهر جذابی داشت، چون شکل مدونا بود. یعنی جو میگفت به نظر من خیلی شبیه مدونا بود. این بار هم مجدد مادرش از شهر رفته بود بیرون و خب جو فرصت داشت که بتونه هر کاری دلش میخواد بکنه. جولی رو آورد خونه، شب با هم گذروندن. فردا صبح میشه، حدود ساعت 9 صبح بود که جو وقتی از خواب بیدار شد دوباره دچار همون انفجار درونی شد، همون فکری که الان یه زن کنارته و چی بهتر از این که بکشیش. میز ناهارخوریشون یک پایه سنگینی داشت، پایش رو برداشت و شروع کرد به کوبیدن به جولی. و جولی اینجا خواب بود، یعنی حتی فرصت پیدا نکرد که از خودش دفاع کنه. وقتی که مطمئن شد جولی مرده، یک فکر مریض اومد توی ذهنش، این که مثل تد باندی با جسد جولی سکس کنه، ولی انقدر حالش بد شد که بیخیال این کار شد. از اونجایی که از سری قبل درس گرفته بود و خب جسد سوزی پیدا شده بود، در واقع سر سوزی پیدا شده بود، تصمیم گرفت این بار بهتر همه چیز رو پنهان کنه. رفت بیرون، سیمان و ملات خرید، جسد رو تیکه تیکه کرد، سر و دست و پاها رو توی سطل‌هایی گذاشت که خب با سیمان پر کرده بود. بالاتنه رو هم انداخت توی یک جعبه‌ای. بعد راه افتاد سمت منهتن، سر و تن رو انداخت تو همون رودخونه قبلی و دست و پاها رو هم انداخت توی یک کانال صنعتی توی بروکلین و هیچ کدوم از این اعضا هیچ وقت پیدا نشدن. تنها چیزی که ما از جولی میدونیم، از سرنوشت جولی میدونیم، همین چیزهاییه که خود جو تعریف کرده. به علاوه اینکه جو یک دفترچه خاطراتی داشت و راجع به جولی و قتلش هم توی این دفترچه نوشته بود و پلیس‌ها توی اتاق جو این دفتر رو پیدا کرده بودن. الان دیگه قتل برای جو آسان‌تر شده و نمیتونه صبر کنه تا به بار سوم برسه. توی اپریل 91 جو تصمیم میگیره برای خودش یک کاری را بندازه، یک شغل رسمی، برای اینکه یک حالت علیبای باشه براش، برای اینکه بتونه ظاهر زندگیش رو نرمال نشون بده در حالی که داره قتل انجام میده، مثل خیلی از قاتل‌های سریالی. حالا اون کار چی بود؟ تصمیم میگیره یک بیزینس کوچیک باغبونی و فضای سبز برای خودش درست کنه. و چی از این بهتر؟ بوی کود، بوی مثلا مواد شیمیایی و سم‌ها میتونه بوی اجساد رو تا حد زیادی کاور کنه. یه فضای اجاره‌ای توی همون محله رنت میکنه، وسایلش رو میبره تا اونجا نگهداری کنه. اما انقدر بی انگیزه بود برای باغبونی و همه چیزش نصف نیمه بود که خیلی زود فهمید که مثلا اینجوری که کار از کار پیش نمیره. یعنی ببینید فقط این کار رو کرده بود که علیبایی داشته باشه، این کار رو کرده بود که فقط بتونه گنده‌کاری قتل‌هاش رو اونجا پنهان کنه و نه یک بیزنس واقعی. در حدی این کارش افتضاح پیش میره که تا تابستون حتی از پس اجاره همون جای کوچیک هم بر نیومد. چیزی که تمام مدت ذهنش رو پر کرده بود اصلا کار نبود، قتل بود و قتل. وسواسش نسبت به گرفتن جون زنها انقدر عمیق شده بود که حتی محل اجاره‌ای کارش رو هم تبدیل کرد به قتلگاهش. یعنی دیگه اونجا رسما اجاره پرداخت میکرد، نه برای ابزار باغبونی و انجام کارهای باغبونی، بلکه برای تیکه‌های مرده زنان. زنی که قربانی بعدی شد باربارا جیکوبز بود. باربارا 31 ساله بود، اون هم معتاد بود. به علاوه اینکه یک بار به خاطر سرقت ماشین دستگیر شده بود، یک بار هم به خاطر روسپیگری. جو 13 جولای 91 سوار ماشین کردش، بردش خونه برای سکس. وقتی باربارا خوابش برد، همون پایه میز سنگینی که وسط هال بود و باهاش جولی رو کشته بود رو برداشت و کوبید تو سر باربارا.
اما اونقدری نکوبید که باربارا کامل بمیره، چون دلش میخواست جونش رو با دستهای خودش بگیره و با دستاش باربارا رو خفه کرد. این بار در رابطه با باربارا دلش نمیخواست وارد پروسه وحشتناک تیکه تیکه کردن بشه، نه برای اینکه جو متحول شده باشه یا پشیمون، چون حسش نبود. برای همین پیچیدش توی یک پلاستیک، گذاشتش توی یک کارتون بزرگ مقوایی و این چیزی که مثل یک بسته بندی شده، یک بسته بندی بیجون، گذاشت پشت وانت مادرش. بعد راه افتاد سمت رودخونه. درست کنار یک کارخونه سیمان جسد باربارا رو انداخت تو آب و همه چیز عالی پیش رفت نظرش. اما این بار هم چند ساعت بعد جسد کشف شد. آتش نشانهایی که داشتن اون اطراف تمرین میکردن جسد رو پیدا کردن. این بار هم خبر کشف این جسد توی اخبار پیچید، اما مثل بار اول که جو رسما پنیک اتک شده بود و خیلی ترسیده بود، اصلا ریاکشنی نشون نداد. خودش میگه برخلاف قتل‌های قبلی و برخلاف اینکه حالا یه سری از جسدها قبلا پیدا شده بود و من واقعا ترسیده بودم، مثل جسد اول که بیشتر از 1 سال گپ دادم، این بار هیچ تأثیری روم نداشت این قتل. نه پیدا شدن جسد برام مهم بود و نه جوری که باربارا رو کشتم. اصلا هیچی برام مهم نبود، فقط میدونستم باید این کار رو انجام بدم. جسد باربارا رو میبرم پزشکی قانونی و پزشکی قانونی مرگ باربارا رو به اشتباه اووردوز اعلام میکنه. اوکی، در این پزشکی قانونی رو باید گل گرفت. یه زنی کلی ضربه خورده و آثار خفگی دور گردنش وجود داره، بعد اووردوز اعلامش میکنید؟ نه واقعا مدرکتون رو چند از کجا خریدید؟ از اون طرف چون هویت باربارا رو نداشتن، جسدش رو توی یک آرامگاهی که مخصوص افراد بی‌نامونشون هست دفن کردن تا 2 سال بعد، وقتی که جو رو دستگیر کردن و خودش لب باز کرد و خودش گفتش که آره باربارا هم یکی از قربانی‌های من بود. زن بعدی که جو انتخاب کرد یک زن 22 ساله اهل لانگ آیلند بود به اسم مری الن دلوکا. مری هم معتاد بود به کراک و به گفته دوستها و همکارهای روسپی دیگرش آخرین باری که دیده شد با چهره خسته ساعت 11 شب اول سپتامبر 91 بود. از جمع دوستاش جدا شد تا بره پول دوز بعدی موادش رو در بیاره. با انجام سکس همون موقع جو میبینتش توی خیابون، از خیابون سوارش میکنه، کل شب تا صبح رو باهاش توی نیویورک دور میزنه و در مجموع حدود $150 هم براش مواد میخره. بعد میبرتش به یک موتل خیلی ارزون قیمت. مری اولش میگه که من حال سکس ندارم و دلم میخواد که دوباره برم مواد بگیرم، ولی خب جو اصرار داشت که من به خاطر سکس تو رو آوردم و دارم اصلا برای همین بهت پول میدم. با بی‌حوصلگی رابطه رو سریع تموم میکنه و تو طول کل اون تایمی که داشتن با هم سکس میکردن مدام غر میزده به جو. انقدر غر میزنه و انقدر ناراضی بوده از اینکه الان داره با جو سکس میکنه که جو همون وسط سکس یهو ازش میپرسه ببینم میخوای بمیری انقدر داری غر میزنی؟ و مری خیلی خونسرد و بیرمق بهش میگه آره میخوام بمیرم. جو هم که اینو میشنوه عصبانی میشه، دستاشو میندازه دور گردن مری و خفش میکنه و طبق گفته جو موقعی که داشت خفش میکرد مری هیچ حرکتی نکرد، هیچ مقاومتی نکرد و فقط این اتفاق رو قبول کرد. خب ما نمیدونیم چقدر این داستان درسته چون از زبون جو داره در میاد. نمیدونیم که آیا جو واقعا داره درست میگه یا بازم داره اون فانتزی مریضش رو که من زنها رو بکشم اونا هیچی نگن تعریف میکنه. اما خیلی هم دور از عقل نیست. یک زنی که درگیر به اعتیاد، یک زنی که زندگی خیلی سخت و بدی داره و یه جورایی فقط شاید دلش میخواد بمیره. خود جو میگه قتل مری یکی از عجیب ترین قتل های من بود. من همیشه فانتزی این رو داشتم که وقتی یک زنی رو میخوام خفه کنم هیچ مقاومتی نکنه و مری واقعا این رو برای من عملی کرد. ولی خب حالا یک مشکلی وجود داره. اونم اینه که این بار جو توی موتل یک قتل انجام داده و توی اون موتل الان یک جسد وجود داره و وسط روزه و نمیشه به همین راحتی جابجاش کرد. جو چیکار میکنه؟ یاد اون فیلم فرنزی میفته و یک صحنه توش دیده بود، از اون صحنه الهام میگیره. میره بیرون یک باکس بزرگ ارزون قیمت میخره و با زحمت بدن مری رو داخل این باکس جا میده. بعد یه حالتی که انگار داره یه سری وسایل قدیمی جابجا میکنه با اون صندوق را میفته سمت خیابون و جسد رو اونجا رها میکنه.
جسد 1 ماه بعد در حالی که فقط یک سوتین تنش بود و بقیه اندامش برهنه بود و هیچ مدرک شناسایی هم کنارش نبود پیدا میشه. انقدر پوسیدگی شدید برای جسد اتفاق افتاده بود که علت مرگ اصلا مشخص نمیشه و مری رو به عنوان یک زن ناشناس دفن میکنن تا سال 93 که جو اعتراف میکنه. جو تو انتخاب قربانی‌هاش هیچ الگوی خاصی نداشت، هیچ الگوی مشخصی نداشت. خیلی از روسپی‌ها که هر شب رو باهاش سپری کرده بودن رو نکشت، یعنی اونجوری نبود که تمام روسپی‌هایی رو هم که تو مسیرش میدید به قتل برسونه. اما بعضیاشون رو خیلی واقعا رندم از روی مثلا یک حس آنی حذف میکرد از دنیا و به قتل میرسوند. فردای بعد از قتل مری شب بود، دوباره میره توی خیابون و هدفش این بود که جون یک زن دیگه ای هم بگیره و این رو باید در نظر داشته باشیم اون شب ظرف فقط 1 ساعت جو با 2 زن سکس کرده بود. خب این یکی سکس ورکری که جو پیدا کرده بود و میخواست با اون هم سکس کنه یک زن کره‌ای 31 ساله بود به اسم یون لی. یون از روسپی‌هایی بود که جو قبلا هم باهاش ملاقات کرده بود و قبلا هم باهاش رابطه جنسی برقرار کرده بود. خب به خاطر اینکه آقای جو از شنبولش زیاد کار کشیده بود و دیگه توانایی نداشت، نتونست که درست و حسابی رابطه کامل جنسی برقرار کنه با یون و همین موضوع جو رو کلافه میکنه، عصبی میکنه و شروع میکنه یون رو خفه کردن. جو میگه کلمات آخری که یون داشت در حال خفه شدن زمزمه میکرد این بود که اشتباه بزرگی کردم. احتمالاً منظور یون این بوده مثلا اشتباه بزرگی کردم که امشبم رو دارم با تو میگذرونم، یا نمیدونیم منظورش از این اشتباه بزرگ چی بوده، ولی هر چی که هست خیلی دردناکه. یون اولین قربانی بود که جو از قبل میشناخت و باز با این حال به قتل رسوندش. خب همین باعث شد که برای چند لحظه احساس ناراحتی کنه. حالا باز ناراحتی میگم نه اون ناراحتی که سراغ ما میاد، یه حالتی که ای بابا من خیلی این زن رو دوست داشتم، بد شد کشتمش. که در همین حد یک ناراحتی چند لحظه‌ای همونطوری که گفتم. بدن یون رو با همون صندوقی که برای مری استفاده کرده بود جابجا میکنه و میبره کنار همون رودخونه همیشگی و اونجا رهاش میکنه. یعنی در واقع تو آب میندازه بدنش رو. جسدش زودتر از مری پیدا شد. شوهر سابقش تونست شناساییش کنه و خب جلوی دفن شدنش توی آرامگاه بینام نشونها رو بگیره. ولی چه فایده؟ کسی که زندگیش ازش گرفته شده حالا اینکه کجا دفن شه اهمیت زیادی نداره. جون قربانی بعدی چند روز مونده به کریسمس 91 گرفته شد. جو حتی اسم این زن رو یادش نمی اومد. فقط میدونست که این زن رو از خیابون 46 غربی توی منهتن سوار کرده و در حین اورال سکس خیلی سریع خفش کرده. بعد جسدش رو انداخته روی صندلی کناری ماشین و با همون جسد که کنارشه برگشته سمت لانگ آیلند. جسد رو برده بود توی اون محل کار اجاره‌ایش، با یک برزنتی پوشونده بودش. فرداش میره سراغ یک کارخونه بازیافت، جایی که قبلا اونجا پاره وقت کار میکرده و به نظرش اومده بوده که جای خوبیه برای رها کردن جسد. یه بشکه 55 گالونی مخصوص روغن از اونجا برمیداره، بدن رو میندازه اون تو، راه میافته سمت جایی پر از انبارهای ضایعات و آهن پاره. بشکه رو میندازه توی یک رودخونه که از اونجا رد میشد و موقع برگشت 2 پلیس جلوش رو میگیرن، اما نه به خاطر اینکه داشته جسد مینداخته توی رودخونه. بهش میگن ما دیدیم که تو داری زباله توی رودخونه میریزی و این کارت غیر قانونیه و برای همین بازداشتش میکنن. جو بهشون میگه که من در حال جمع کردن آهن قراضه هستم و انقدر به قولی چسناله میکنه که اونها هم باورشون میشه و ولش میکنن بره. جو میبینه اون بشکه روغن خیلی خوب جواب داده و تصمیم میگیره که بره چند تا دیگه از اون بشکه ها بخره. قربانی بعدی لورین اورویتو بود، یک زن 28 ساله با اختلال بایپولار که با کوکائین سعی میکرد خلق و خوی ناپایدارش رو کنترل کنه. که خب البته مواد مخدر اصلاً برای اختلال ها درمان نیستن، اما خب کاریه که لورین میکرد. هزینه مصرف مواد بالا بود و برای تامینش مجبور شده بود به تن فروشی رو بیاره. اما وضعیت لورین همیشه این نبود. لورین روزگاری توی یک خونه بسیار شیک توی لانگ آیلند زندگی میکرد. دوران کودکی خوبی داشت، توی مدرسه تشویق کننده تیم بود و الان روزگارش جوری شده بود که سر از خیابون درآورده بود. جو لورین رو 26 دیسمبر 91 پیدا کرد. بردش یه جای خلوت کنار نرده یک مدرسه و همونطوری که اونجا لورین رو مجبور کرده بود براش اورال سکس انجام بده خفش میکنه.
یه حالتی جو توی این خط زمانی که انگار ابسشن پیدا کرده که در حالی که روسپی‌ها دارن برای من اورال سکس انجام میدن یا همون سکس دهانی، من خفشون کنم. جو تا جایی که میتونست از قربانی‌هاش وسیله به عنوان یادگاری برمی‌داشت. خب بعد از اینم که لورین رو به قتل میرسونه، وسایلش رو نگاه میکنه و یک بطری قرص پیدا میکنه. دارویی برای بیمارهایی که ایدز دارن و خب باید این دارو رو مصرف کنن. قرصا و جواهرات و مدارک لورین رو برمی‌داره، نگه می‌داره به عنوان یادگاری قتل. بعد توی همون بشکه مخصوص چپوندش، بردش بروکلین، جسد رو انداخت توی آب و جسد لورین 6 ماه بعد توی 11 جولای 92 توسط یک ماهیگیری کشف میشه. و میدونید نکته دردناک راجع به لورین چیه؟ 6 ماه از گم شدنش گذشته و خانواده‌اش حتی مفقودیش رو هم گزارش ندادن. و این راجع به خیلی از قربانی‌ها در این پرونده صدق میکنه. خیلی هاشون، پارتنرهاشون، مادر و پدرشون، خانواده‌شون حتی دنبالشون نگشتن. این واقعا دردناکه و البته آرزوی هر قاتلی اینه که قربانی‌ها هیچ دوست و خانواده پیگیری نداشته باشن. فقط 1 هفته بعد از قتل لورین، جو دوباره از خونه بیرون میزنه به امید گرفتن جون یک زن دیگه. 2 جنوری 92 شده و این بار میره سراغ یک زن 39 ساله‌ای به اسم مری ان هالومن که از همه قربانی‌های قبلیش سنش بیشتر بود. مری هم درگیر اعتیاد بود و به خاطر اینکه بتونه مواد برای خودش تامین کنه تن فروشی میکرد. اما تنها منبع درآمدش هم سکس نبود. خیلی وقتی کنار خیابون وای نمیساد، برای رقاص‌هایی که تو نایت کلابا میرقصن لباس‌های سفارشی میدوخت. از شانس بدش اون شب توی خیابون بود تا بتونه سکس کنه و پول در بیاره. جو از خیابون سوارش میکنه، میبرتش جایی که یونلی رو قبلا برده بود و وسط اورال سکس خفش میکنه. خودش میگه دیگه زمانی که داشتم مری رو میکشتم خیلی ناخودآگاه این کار رو انجام دادم، انگار که یه کار روزمره دارم انجام میدم. قتل برای من مثل دیلی روتین شده بود. بعدش طبق روال همیشگی جسد رو میندازه توی بشکه و توی آب رهاش میکنه. 9 جولای جسد مری رو یک شخص ناشناسی به پلیس گزارش میده که پیدا کرده و فقط 2 روز قبل از اینکه جسد لورین هم پیدا شه، یعنی 2 تا جسد شناور در عرض 48 ساعت پیدا شدن. خب این باعث شد که پلیس ها شک کنن که یک قاتل زنجیره‌ای داره توی این محدوده کار میکنه. اما اون روزها نیویورک سالی 2000 تا قتل داشت و خب متاسفانه روسپی ها همیشه آخر صف بودن. پس با وجود اینکه پلیس میدونست یک سری قتل های سریالی داره اتفاق میفته، اینجوری بودن که حالا خیلی مهم نیست، حالا ما بعداً رسیدگی میکنیم. عجیب این که قربانی 9 جو زودتر از قربانی 7 و 8 پیدا شد. خود جو اما جزئیات این قربانی رو درست یادش نمیومد، اسم زن رو نمیدونست و اصلاً میگه ازش نپرسیده بودم که اسمت چیه. فقط یادش مونده بود که این زن رو توی منهتن سوار کرده، بدنش تتو داشته و وقتی که میخواست خفش کنه این زن خیلی مقاومت کرد. چون کشتن این زن براش یک حالت چالش شده بود و خیلی سخت بود، بعد از اینکه به قتل میرسونتش بدنش رو تیکه تیکه میکنه، یعنی از عصبانیت. بعد از اینکه تیکه تیکه کرد میندازه توی بشکه و بعد میندازه تو آب. و میبینید دیگه جو قربانی ها رو داره با شماره صدا میکنه، مثلا میگه قربانی شماره 11 من، قربانی شماره 9 من و اصلا اسم براشون نمیگه، عدد استفاده میکنه. جسد این زن 13 می سال 1992 در حالی که توی آب شناور بود پیدا میشه. اما چجوری جلب توجه میکنه؟ در حالی که پای جسد از این بشکه زده بود بیرون. یعنی خیلی صحنه وحشتناکیه. هر کسی که جسد رو کشف کرده دیده یک بشکه‌ای توی آب شناوره و یک پا ازش اومده بیرون، پای یک زن. جسد رو میبرن برای معاینه و پلیس میفهمه که مقدار زیادی کوکائین توی بدنش وجود داره. اینقدر مقدار کوکائین توی بدنش زیاد بوده که پلیس با خودش فکر میکنه اوکی این زن احتمالاً قاچاقچی مواد بوده و یه سری کیسه های حاوی کوکائین رو قورت داده و این کیسه ها داخل معده‌اش ترکیده. علت مرگش هم توی همون مثلا حالا گنگای مواد مخدر و قاچاق مواد کردن و اینا به وجود اومده و بین قاچاقچی ها این قتل اتفاق افتاده. تا سال بعد که فهمیدن اشتباه کرده بودن، چون جو اعتراف کرد که اون قتل رو من انجام دادم. اما متاسفانه این زن هم بی‌هویته و میشه گفت آخرین جین دوی جو. ما رسیدیم به بهار 92. جو دوباره برگشته به کالج، کلاسای بدون واحد برداشته. اون کسب و کار باغبونیش کاملا تعطیل شده. صاحب ملک دنبال $700 اجاره عقب مونده است و جو مثل روال همیشگیش اصلا نمیتونه کلاس‌هاش رو ادامه بده.
دوباره کلاس ها رو ول میکنه و بیشتر وقتش صرف تعمیر ماشین و دیدن فیلم های پورن و شکار زنها حروم میشد. برسیم به یک روز تعطیل که روز مادر بود و میره سراغ یک زن 25 ساله‌ای به اسم آیریس سانچز. آیریس هم یک سکس ورکری بود که توی خیابون ها میگشت. جو توی روز روشن آیریس رو سوار میکنه، میبرتش به یک منطقه مسکونی نزدیک جایی که آتش بازی برگزار میشد و همونجا توی ماشین خفش میکنه. و دقت کنید توی روز روشن، یعنی جو دیگه جسورتر شده. بعدش جسد رو میبره اون طرف پل بروکلین دنبال جایی برای دور انداختن. یه محل غیرقانونی ریختن زباله پیدا میکنه، نزدیک فرودگاه بود و بدنش رو زیر یک تشک پوسیده قایم میکنه. ساعت و جواهرات آیریس رو برای خودش برمیداره و آیریس تا جون سال 93 پیدا نشده بود، تا زمانی که جو دستگیر شده و خودش به پلیس ها اعتراف میکنه که من جسدش رو تو اون منطقه انداختم و پلیس ها میرن و میبینن بله یک جسدی که کاملا پوسیده اونجا افتاده. برسیم به 25 می 92 که میره سراغ آنا لوپز 33 ساله. آنا مادر بود، 3 تا بچه از 3 تا مرد مختلف داشت و درگیر اعتیاد بود. برای تامین کوکائینش به عنوان سکس ورکر کار میکرد و خب البته برای اینکه بتونه خرج بچه‌هاش رو در بیاره. جو توی کوینز توی خیابون پیداش کرد و بعد از سکس توی ماشین خفش کرد. بعد کل شب رو در حالی که جسد کنارش بود رانندگی کرد و در نهایت جسد رو انداخت کنار یک بزرگراهی. فردا صبحش یک راننده‌ای که برای دستشویی کردن کنار بزرگراه زده بود کنار جسد رو پیدا میکنه. یکی از گوشواره‌های آنا بعداً توی اتاق جو پیدا میشه توسط پلیس. قربانی بعدی وایولت اونیل بود، یک زن 21 ساله‌ای که بعد از مدت‌ها اولین قربانی شد که جو با خودش برد خونش. وایولت رو میبره خونه، با هم سکس میکنن، بعد از سکس خفش میکنه، جسدش رو تیکه تیکه میکنه، توی وان حموم تیکه تیکش میکنه و قسمت‌های مختلف بدنش رو توی آب‌های اطراف منهتن پخش میکنه. قسمتی از بدنش توی رودخونه پیدا شد در حالی که پیچیده شده بود توی یک پلاستیک سیاه و بازوها و پاهاش توی یک چمدون اون طرفتر توی خشکی دور انداخته شده بودن. قربانی بعدی مری کاترین ویلیامز بود، یک زمانی ملکه مدرسه و تشویق کننده تیم کالج بود. سال 86 با یک بازیکن حرفه‌ای فوتبال ازدواج کرده بود ولی سال بعد طلاق میگیره و میاد نیویورک دنبال بازیگری. اما مسیر زندگیش یک پیچ عجیب میخوره و متاسفانه درگیر به مواد مخدر میشه و برای تأمین مواد مجبور میشه که توی خیابونها به عنوان سکس ورکر کار کنه. جو 2 بار باهاش قرار گذاشته بود و خیلی ازش خوشش میومد، ولی بار سوم 2 اکتبر سال 92 یک دوز مواد براش میخره. وایولت بعد از اینکه این مواد رو مصرف میکنه و توی ماشین داشته یه چرتی میزده، جو سعی میکنه که خفش کنه. میبینید خیلی جمودیه. یهو ممکنه مثلا یک کسی که چند بار دیده بود خفه کنه، یهو ممکنه چندین و چند سکس ورکر رو بره ببینه باهاشون سکس کنه و اصلا نکشه. واقعا هیچ الگوی خاصی نداره. anyway میخواست خفش کنه، اما خب یهو این زن بیدار میشه و شروع میکنه به تقلا کردن. انقدر تقلا و مقاومت میکنه که دنده ماشین رو میشکنه. جو فشار دستش رو بیشتر میکنه و در نهایت میتونه خفش کنه. با کلی تلاش و بدبختی میتونه دنده رو درست کنه و ماشین رو راه بندازه از اونجا بره. جسد رو میبره به یک منطقه شیک. اونجا رها میکنه و جسدش 21 دسامبر پیدا میشه. جو کارت های بانکی، یک کیف حصیری با کلی بدلیجات رو برای خودش برداشته بود به عنوان غنیمت قتل. این زن هم وقتی جسدش پیدا شد توی یک آرامگاهی که مخصوص افراد بی‌نمونشون بود دفن شد تا 6 ماه بعد که جو دستگیر شد و خودش اعتراف کرد. و اما آخرین قربانی سال 92 جونش گرفته میشه. جنی سوتو، یک زن 23 ساله، اون هم درگیر به مواد مخدر بود. بارها رفته بود کمپ ترک اعتیاد ولی خب هیچ وقت موفق نشده بود و بعد از ترک دوباره مدتی بعد درگیر اعتیاد شده بود. 16 نوامبر حوالی ساعت 11 شب نزدیک یک پلیس سوار ماشین جو میشه. با هم داخل ماشین سکس میکنن و بعد جو خفش میکنه. اما جو میگه این یکی از سخت‌ترین قربانی‌های من بود. میگه جنی مثل شیر میجنگید. هر 10 تا ناخونش شکست، جای چنگاش روی تمام صورت و گردن جو مونده بود. ولی خب در نهایت موفق نمیشه از دست جو فرار کنه و جو جونش رو میگیره.
با یک بدن خسته و زخمی، لباس زیر، گوشواره و سرنگ مواد، حتی سرنگ موادی که استفاده می‌کرد جنی، و همینطور کارت‌های شناساییش رو به عنوان یادگاری برمی‌داره. جسدش رو میندازه توی یک رودخونه، جایی که 1 سال قبل جسد یونلی رو هم انداخته بود. جسد فرداش پیدا میشه. پلیس اولش فکر کرد که کار دوست پسر سابقش بوده، چون این دوست پسر سابق سابقه کیفری هم داشته و خب بله تا مدت زیادی دوست پسرش مظنون بود. اون مبارزه وحشیانه‌ای که بین جو و جنی برای زنده موندن اتفاق افتاده بود باعث شد که جو یکم عقب بکشه. زخم‌های شدیدی که روی صورتش باقی مونده بود شرمندش می‌کرد. برای همین بعد از اون قتل 15 هفته دست به قتل نزد. اما وقتی دوباره شروع کرد تصمیم گرفت که رد کمتری از خودش به جا بذاره. بچه‌ها من فکر کنم یک سوتی دادم، نمیدونم. فکر کنم جنی رو گفتم آخرین قربانی. منظورم آخرین قربانی سال 1992 بود، چون جنی آخرین قربانی جو نبود. وارد سال 93 شدیم. قربانی بعدی یک زنیه به اسم لیا ایونز. لیا 28 سالش بود، همراه مادرش توی بروکلین زندگی میکرد. همسرش ولش کرده بود با چند تا بچه و اونم برای اینکه بتونه خودش رو سر پا نگه داره به مواد رو آورده بود و خب تن فروشی میکرد. جو 27 فوریه لیا رو توی خیابون دید، میدونست که لیا دنبال مشتری میگرده، سوار ماشین میکنتش، میبرتش به یک پارکینگ متروکه. هنوز این زن لباساش رو کامل در نیاورده بود که گفت اینجا بیش از حد شلوغه و من دلم میخواد یک جای خلوت‌تری با هم سکس کنیم. ولی جو مخالفت کرد. لیا شروع میکنه به گریه کردن و این گریه کردن اعصاب جو رو خورد میکنه و در واقع خیلی سکس کردن هم برای جو مهم نبود دیگه. برای همین شروع میکنه لیا رو خفه کردن. لیا به قتل رسیده و الان جسدش رو جو میبره اون سر لانگ آیلند و توی یک جنگلی خاکش میکنه. و دقت کنید تنها قربانی که جو براش قبر میکنه همین زنه. اما خب قبر کندنش هم به درد خودش میخوره، به خاطر اینکه 2 ماه بعد چند تا کوهنورد دیدن که یک دست خشک شده از خاک زده بیرون و خب به سرعت به پلیس گزارش میدن. پلیس یک انتروپولوژیست استخدام میکنه. فکر میکنم میشه همون انسان شناس، یک شخصی که بر اساس اسکلت تلاش میکنه تا بتونه چهره رو بازسازی کنه. شروع میکنن از روی اسکلت چهرهش رو بازسازی کردن، اما جو قبل از اینکه این بازسازی کامل بشه، تموم بشه، چون خب کار 1-2 روز و چند هفته نیست و کار زمان بریه، قبل از اینکه اون بازسازی تموم بشه جو خودش به این قتل هم اعتراف میکنه و به علاوه اینکه توی خونش هم درایور لایسنس لیا رو پیدا کرد پلیس. قربانی بعدی لورن مارکز بود، یک زن 28 ساله‌ای که اون هم درگیر به اعتیاد بود و تن فروشی میکرد. بعد از اینکه مهاجرت کرده بود به نیویورک درگیر اعتیاد شده بود. جو 2 اپریل وقتی که شب بود توی خیابون سوارش میکنه، بدون هیچ مقدمه‌ای، بدون اینکه حالا اصلا بخوان یه ذره مثلا با هم لاس بزنن یا تظاهر کنه که میخواد رابطه جنسی باهاش داشته باشه، مستقیم میره سمت گردنش و شروع میکنه به خفه کردنش. وقتی که داشت خفش میکرد یک آقایی با سگش داشتن از کنار ماشین رد میشدن. برای همین حواس جو پرت شد و واسه اینکه این آقا نبینه جو داره چیکار میکنه استاپ کرد. لورن فرصت رو خوب میبینه و تلاش میکنه که فرار کنه ولی نمیتونه. خیلی تلاش میکنه در برابر این خفگی تقلا کنه، اما جو وقتی میبینه که دیگه واقعا زورش به خفه کردن نمیرسه گردن لورن رو میشکنه. جسد رو میبره توی یک منطقه جنگلی میندازه. جسد لورن هم تا زمان دستگیری جو پیدا نشده بود تا اینکه جو خودش اعتراف میکنه و در نهایت از طریق تست دی ان ای توی 20 آگوست 93 میتونن شناساییش کنن و مطمئن شن که بله 100% جو درست میگفته و این جسد متعلق به کیه. علاوه بر گردن شکسته، دنده هاش هم ترک برداشته بودن، ولی هرچی اینو به جو میگه نه، من آسیبی بهش نرسوندم، من فقط گردنشو شکوندم. که من خودم خریدار این حرف جو نیستم. احساس میکنم توی اون درگیری که بینشون اتفاق افتاده واقعا این زن آسیب دیده. حالا یا جو نمیخواد راستشو بگه یا واقعا یه حالت بلک اوت شده و یادش نیست که آسیبی هم به دنده های این زن رسونده. وسط پرونده آقا اومده پشت در، داره دست میکشه، میگه در رو وا کن. منم بغلش کردم ببینینش، دلتون تنگ شده. آخرین قربانی تیفانی بود، همون زنی که پلیس جسدش رو توی صندوق ماشین جو پیدا کرد. یک دختر جنوبی که
اومده بود نیویورک تا رقاص بشه یا حالا حتی بازیگر بشه، ولی متاسفانه سر از اعتیاد و کار توی استریپ کلاب های شبونه در آورده بود. جو حوالی 5 صبح 24 جون 1993 تیفانی رو سوار کرد. میبرتش توی پارکینگ یک مجتمعی، باهاش رابطه جنسی برقرار میکنه، بعدش خفش میکنه. بعد اگه آقای چارلی اجازه بده کله‌شو برام میتونم بقیه‌شو بهتون بگم. بعد جسد رو گذاشت روی صندلی عقب ماشین مادرش. خب که چارلی دیگه دست و پا زد، دوست نداشت نشستن، داشت اذیتش میکرد. گفتم باش، گذاشتمش پایین. داشتم اینو میگفتم. گذاشتش روی صندلی عقب ماشین مادرش و رفت که طناب و پارچه برزنتی بخره. بعدش جسد رو داخل همون برزنت میپیچه، میندازه توی صندوق عقب. اما همون موقع مادرش میاد، کلید ماشین رو ازش میگیره و با جسدی که توی صندوقه میره تا خرید کنه. جو اصلا زمان نداشت جسد رو جابجا کنه، نمیتونست به مادرش هم بگه نه مثلا من کلید ماشین خودتو به خودت نمیدم. خب مادرش مشکوک میشد دیگه. به ناچار کلید ماشین رو به مادرش میده. مادرش هم از همه جا بی خبر که یک جسد توی صندوق ماشین منه میره و خرید میکنه و هیچ چیز هم نمیفهمه. بعد از اینکه مادرش برمیگرده حدود نیم ساعت بعد، وقتی که خیالش راحت میشه که مادرش هیچ چیزی بو نبرده، جسد رو منتقل میکنه به گاراژ، میذارتش توی یک فرغونی، همونطوری ولش میکنه، میره سراغ تعمیر وانت خودش. 3 روز این جسد توی گرمای تابستون میمونه، در حالی که جو مشغول تعمیر ماشینش بود و این بوی تعفن رو واقعا نادیده میگرفت. و خیلی عجیبه چه جوری مادر و خواهرش بوی تعفن رو نمیفهمیدن. یعنی باورتون نمیشه چارلی ته خونه میچوسه، من از سر خونه میفهمم. حالا نمیدونم، شاید دماغ من خیلی قویه ولی من کوچکترین بوها رو متوجه میشم. شاید واقعا بعضیا بوی تعفن رو نمیفهمن، نمیدونم. ولی برای من رفتار جو خیلی عجیبه که تو یک جسدی رو توی فرغون ول کردی، یه حالتی که انگار توی یک موقعیت بیهوشی ذهنی قرار گرفته. در نهایت روز سوم دیگه به خودش میاد که خیلی خب حالا یه جسدی هم اینجا گوشه خونه ما هست و باید یه کاری باش بکنیم بالاخره. و وقتی که داشت جسد رو میبرد به سمت فرودگاه، پلیس به خاطر نداشتن پلاک عقب دستگیرش میکنه. کارآگاه‌های جنایی ساعت 8:25 صبح همون روز، یعنی 28 جون سال 1993، بازجویی‌ها رو از جو شروع کردن. بازجویی حدود 8 ساعت کامل طول کشید، اما به دلایلی که واقعا هم عجیبه هرگز ضبطش نکردن. جو بعدها میگه در طی این 8 ساعت بازجویی من حداقل 20 بار درخواست وکیل کردم. 20 بار به پلیس گفتم که من وکیل میخوام، ولی پلیس به من اجازه نداده بود و هر بار که میگفتم وکیل میخوام میگفتن تا یک قتل دیگر رو نگفتی حق این رو نداری که وکیل بگیری. از اون طرف وقتی گنده این موضوع در میاد، بازجوهاش میگن که نه اینطور نیست، ما بارها بهش خودمون پیشنهاد داده بودیم که وکیل میخوای یا نه و اون خودش رد کرده بود. ولی خب چیزی که یه ذره برای من این وسط عجیبه، چرا بازجویی رو ضبط نکردین؟ شما مگه نمیگید ریگی به کفشتون نیست و واقعا به جو پیشنهاد وکیل اصلا خودتون داده بودین؟ چرا این بازجویی ضبط نشده؟ یک چیزی در این بازجویی اشتباه داشته پیش میرفته و خیلی قانونی نبوده که ضبطش نکردین. تو داری با یک قاتل سریالی صحبت میکنی و بازجویی انجام میدی. راجع به یک مثلا سرقت ساده حرف نمیزنی که بگیم حالا خیلی اهمیت نداشته و ضبط نکردن بازجویی رو. امکان نداره یادتون رفته باشه شما به عمد ضبطش نکردید. در اینکه جو یک قاتل سریالی اصلا شک نیست، ولی خب به نظر من این کار پلیس هم خیلی کار مثلا قانونی نبوده. anyway جو هر 17 تا قتل رو بدون حضور وکیل توصیف میکنه. اسامی قربانی هایی که یادش بود و نوشت، نقشه رو کشید تا پلیس بتونه اونایی که جسدشون هنوز پیدا نشده بود رو پیدا کنه و در تمام این مدت کاملا بی احساس بود. قتل ها رو رویداد یا تصادف یا اتفاق نام میبرد. همونطوری که عقب‌تر اشاره کردم قربانی ها رو با شماره میشناخت و نه با اسم. مثلا مری ویلیامز قربانی شماره 13ش بود، ولی چون اسمش رو نگفته بود پلیس ها و خبرنگارها فکر کردن اون یک قربانی جداست و اشتباه نوشته بودن که جو 18 نفر رو کشته، در حالی که جو 17 نفر رو به قتل رسونده بود. بعد وقتی جو میفهمه که پلیس ها و خبرنگارا این اشتباهو کردن، هر میخنده، به مامورای پلیس میگه شماها که انقدر دست با چلفتی هستید پلیسید، با این دست با چلفتی بازیتون 1 نفر رو 2 بار شمردین. من 18 نفر نکشتم، 17 نفر رو کشتم.
گفتیم به مادرش جین درست و حسابی توضیح ندادن ابتدا که جو برای چی دستگیر شده تا اینکه ساعت 9 صبح از اخبار فهمید و سریع با وکیل تماس گرفت. وکیل ساعت 3:30 بعد از ظهر اومد پلیس استیشن، دستور توقف بازجویی داد، ولی جو همچنان داشت به بازگو کردن قتل‌ها ادامه میداد تا حداقل 1 ساعت بعد. یعنی تمام بازجویی‌هاش بدون حضور وکیل ادامه پیدا کرد. حافظه جو خیلی دقیق نبود. مثلا توی صحبتاش تاریخ مرگ پدرش رو داشت اشتباه میگفت. گفتش که باربارا رو توی آگوست 91 کشته در حالی که جسدش تو جولای پیدا شده بود. اسم چند تا قربانی رو هم که اصلا یادش نمیومد و یا فقط استریت نیمشون رو میدونست و یا اینکه گفتم به عدد میشناختشون. اما با این حال تونست محل جسد خیلی از قربانی ها رو نشون بده، اونایی که پلیس هنوز کشف نکرده بود. اما جسد جولی برای همیشه گم شده بود. رابرت وکیلش بالاخره میتونه برای اولین بار ساعت 9 صبح 29 جون باهاش ملاقات کنه. جو شکایت میکنه، میگه عینکمو ازم گرفتن، میگرن شدید دارم، نمیتونم تمرکز کنم، بازجویی‌ها خیلی سنگین بود، خیلی طولانی و پشت سر هم بود. اما به خاطر وضعیت شدیدی از قتل‌هایی که انجام داده درخواست وثیقه ندادن اصلا، چون میدونستن احتمال 99.99% رد میشه و فایده نداره. برای همین اصلا خودشون رو دیگه کوچیک نکردن و وثیقه بخوایم درخواست کنیم. و علاوه این که جو خانواده خیلی پولدار و مایه‌داری نداشت که حالا بگیم مثلا مادرش میتونه این پول رو بده اگرم وثیقه اجازه بدن بذاره. در هر صورت جو رو سریع منتقل میکنن به زندان. و نکته تلخ، نمیدونم ناراحت کننده، عجیب، یک وایب عجیبی من از این جای پرونده گرفتم این بود که اون ماشین مخصوص زندان که زندانی ها رو داشت منتقل میکرد به سمت زندان، موقع عبور از جلوی دبیرستانی که 16 سال پیش جو ازش فارغ التحصیل شده بود رد شد. همون دبیرستانی که جو بسیار زیاد توش بولی میشد. همون دبیرستانی که میتونیم بگیم یکی از نقطه های شروع افکار دارک جو همون دانش آموزای تو اون دبیرستان بودن. 15 جولای 93 جو توی دادگاه حاضر شد. بار دیگه گفت که بیگناهه. وکیلش تلاش کرد اعترافات جو رو باطل کنه. استدلالش این بود که پلیس هیچ مدرکی نداره که نشون بده حقوق قانونی به جو گفته شده. بعدش خواست تمام اتهام‌های قتل به یک دادگاه دیگه منتقل بشن، با فکر بر این که شاید هیئت منصفه جای دیگه اوکی تر باشن و مثلا تصویر ذهنی کمتری، بهتری در واقع از جو داشته باشن. اما هنوز به این جلسه دفاع نرسیده بودن که جو با اعتماد به نفس وکیلش رو اخراج کرد و 2 وکیل جدید گرفت. اون 2 وکیل جدید جو هم تلاش کردن که اعترافات اولیه جو رو فاقد اعتبار نشون بدن و ادعا کردن که پلیس بدون دلیل کافی ماشین جو رو بازجویی کرده. بازجویی نه، ماشین رو بازرسی میکنن، نه بازجویی. ولی دمم گرم، کم سوتی دادم با این سردردی که دارم. آره، گفتن که پلیس بدون دلیل کافی ماشینش رو بازرسی کرده. وسط دادگاه دادستان یک پیشنهاد وسوسه برانگیز به جو میده. میگه که اگر به هر 17 تا قتلت اعتراف کنی، چون جو درسته توی اتاق بازجویی اعتراف کرده بود ولی تو دادگاه گفته بود بیگناهم و خب داشت دادگاه رو کش میداد دیگه. دادستان بهش میگه اگر به هر 17 تا قتل اعتراف کنی حکمت میشه 46 سال تا حبس ابد. ولی جو این درخواست رو رد کرد به خاطر اینکه مطمئن بود من به خاطر جنون تبرئه میشم. از اون طرف رفتار عجیب وکلا قاضی رو کلافه کرده بود. وکیلاش مدام دیر می اومدن، آماده نبودن، چند جلسه دادگاه رو اصلا نیومدن، جوری که جو مجدد این 2 وکیل رو هم اخراج میکنه. هیئت منصفه متشکل بود از 7 مرد و 5 زن. دادستان جو رو یک سادیست جنسی معرفی کرد که از رنج دادن قربانی‌هاش لذت می‌برد. یک نقل قول معروفی از این دادستان در این پرونده توی دادگاه وجود داره. دادستان میگه که دست جو توی جرم رو شده، حالا داره از بیماری روانی سوء استفاده میکنه. از اون طرف وکیلش میگفت نه، جو درگیر شیزوفرنیه، تحت سلطه یک میل کنترل ناپذیر و خشونتبار قرار گرفته، دست خودش نبوده، کنترلی روی خودش نداشته. و جو داره چی کار میکنه؟ جو در طول تمام جلسات دادگاه، حالا نگیم تمام، بیشتر جلسات دادگاه همش خوابش میبره، خوابالوه. و وقتی که قاضی احتمالاً میپرسه که جو عزیزم چی میزنی که تو انقدر خوابالویی، وکیلش میگه که به خاطر آلرژی به ساندویچ های زندان این همش خوابالوه. روانشناسی که باید جو رو بررسی میکرد میگه که جوابهای روانشناسی جو بیمارترین نتایجی بود که من توی این 20 سال کار کردنم دیدم.
ولی یک روانپزشک دیگه ای میاد و این روانپزشک که قبلا علیه جفری دامر و چندین و چند قاتل سریالی دیگه هم اومده بود شهادت داده بود، میگه که جو مریض هست ولی دیوونه نیست و دقیقاً میدونسته که داره چیکار میکنه. این رو در نظر بگیریم که دادگاه قاتل‌های زنجیره‌ای چون صحبت از مقتولین و اویدنس زیادی میشه خیلی طول میکشه. گاهی قاضی موقع صدور حکم گفت من اختیار ندارم حکمی بدم که جو واقعا لیاقتش رو داشته باشه، ولی اگر چیزی به اسم تناسخ وجود داشته باشه دلم میخواد یک جوری به این آدم حکم بدم که توی زندگی بعدیش هم زندان باشه، یعنی اگر دوباره تو دنیا بیاد مجدد تو زندان زندگیش رو بگذرونه. منظور قاضی این بود که یه جوری بهت حکم بدم که تا 7 نسل بعدت هم توی زندان بمونید. و اما وضعیت جو توی زندان اصلاً وضعیت خوبی نبود. مدام کتک می‌خورد از زندانی‌های دیگه، مدام بولی می‌کردنش و برای اون زندان فقط یک نسخه خشن‌تر از دوران مدرسه بود. همون تهدیدهای همیشگی، تحقیرها، فریادهای همیشگی سرش. هرچند هیچ وقت وارد جمعیت عمومی زندان نشد، ولی حضورش انقدر آزاردهنده بود برای همه که مدیرای زندان تصمیم گرفتن اونو به سلول‌های محافظت اجباری منتقل کنن. این سلول‌های محافظت اجباری جاهای واقعا افتضاحیه، جایی که زندانی‌ها روزی 23 ساعت تنها توی یک سلول ساده و بیروح مجبور میشن حبس شن. تنها دلخوشی جو توی اون سلول‌ها کتاب و مجله بود. هر سلولی محدود به 10 تا جلد بود. میتونستن مثلا 10 تا مجله یا کتاب بذارن توی سلول‌ها. و البته شکایتنامه‌های حقوقی رو هم باید میخوند. خانواده قربانی‌ها داشتن علیه شکایت میکردن بابت اینکه این آدم قتل ناعادلانه‌ای برای دخترشون انجام داده. ولی جو در جواب با یک لحن مسخره کردن تمسخرآمیز جوابشون رو مینوشت و بهشون میگفت دختر شماها سکس ورکر بوده، چند نفرتون دختراتون بیماری ایدز داشتن، اصلا از کجا معلوم که خود دخترهای شما باعث مرگ آدمهای دیگه نشده باشن و شما باید خیلی قاتل پررویی باشی که این حرف رو بزنیم. جاست این کیس اینو بگم. جو میبینه شکایت بازیه، خب بذار منم شکایت کنم. نوامبر 97 از مسئولای زندان و روزنامه دیلی نیوز شکایت میکنه، چون روزنامه دیلی نیوز یک شایعه‌ای پخش کرده بود و گفته بودش که جو ایدز داره. جو میگه بعد از پخش این شایعه حمله های توی زندان به من خیلی بیشتر شد، زندانی ها خیلی وقتها به من تیکه مینداختن. این شایعه باعث شد که زندان ناچار بشه برای حفظ امنیت منو به انفرادی منتقل کنه. من نمیخواستم دوباره برم تو انفرادی و شما به خاطر پخش این شایعه زندگی من رو توی زندان سخت کردید. یک مقدار آرامش برقرار بود تا اپریل سال 98 که دوباره برای بار بعدی اسم جو توی رسانه ها ظاهر میشه. ماجرا درباره فروش نقاشی‌های زندانی‌ها بود، از جمله نقاشی‌های جو. آثارش توی ساختمون مجلس نیویورک به نمایش گذاشته شده بودن. حالا اصلا داستان این نقاشی‌ها چیه؟ بخشی از یک برنامه برای جبران خسارت به قربانیان جنایت بود. نیمی از این فروش به هیئت قربانیان جنایت ایالت نیویورک تعلق می‌گرفت و نیم دیگه‌اش هم می‌رسید به خود زندانی‌ها. خب یکی از زندانی‌هایی که میتونست نقاشی بکشه جو بود و بیشتر نقاشی‌ها و طراحی‌هاش هم منظره و گل بودن. ولی یکی از اون نقاشی‌ها که اسمش رو هم گذاشته بود شکست نگهبان، تصویری بود از یک پای برهنه با یه دونه از این تک‌های پزشکی قانونی که به شست اجساد آویزون میکنن، قطعاً دیدید توی فیلم‌ها، و یک فرشته‌ای که داره گریه میکنه هم گوشه تصویر وایساده و جو همچین نقاشی دارکی کشیده. خب این نقاشیش خیلی سر صدا کرد. چیز عجیب بعدی از جو این بود که توی آگوست 99 یک طرحی داد از داخل زندان، یک ایده‌ای داشت این آقا. میگه که بیایید یک پناهگاه پیشنهادی برای زنان روسپی درست کنیم که شامل خدمات ترک اعتیاد، مشاوره، مراقبت پزشکی و آموزش شغلی باشه. بله این پیشنهاد و مردی داره میده که زنان روسپی که درگیر اعتیاد بودن رو به بدترین شکل میکشته. جو میگه این پروژه برای جبران گناهامه، ولی وقتی پیشنهاد کرد که توی اون مرکز یک اتاقی هم باشه با عکس‌هایی از روسپی‌هایی که به قتل رسیدن برای اینکه بقیه بترسن، موج انتقادها به سمت این آدم شروع شد. یعنی 2 تا پارت اینجا وجود داره. پارت اول جو میاد میگه بیایید یک مرکزی برای زنان روسپی و نمیدونم چی و خدمات ترک اعتیاد و بلا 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 بزنیم و همه اینطوریان که آفرین مرد.
تو چه با کمالاتی، با اینکه قاتلی و 17 نفر رو کشتی، ولی آفرین. بعد میگن نشاشیدی شب درازه. جو جوگیر میشه، میگه آره اصلا یک اتاقی درست میکنیم توش عکس جسد روسپی هایی که به قتل رسیدن رو میذاریم که بقیه بترسن. مثلا انگار میخواد عکس شوهرعمه منو بذاره رو در قندون که بچه کوچولوها بترسن به اون در قندون دست نزنن. What's wrong with you man؟ بعد اونجا دیگه همه میخوره تو ذوقشون، میگن آها اوکی نه ما مثل اینکه هیچ وقت نباید از یک قاتل سریالی توقع زیادی داشته باشیم. شما لطفاً آیدیا و پیشنهاداتت رو برای خودت تو سلولت نگه دار. Somewhere within the next couple of hours I just got fed up and I started hitting her. Basically beat her till my arms got tired. And then we wrestled on the floor and I ended up strangling her. I'm starting to realize that I had done something that, you know, this is not good. This is extremely screwed up. I cut her up with a hobby knife and proceeded to take her head off. So now I had 6 pieces that I wrapped up and casually loaded into the trunk of the car. جو توی مصاحبه هاش میگه که زنها همیشه فکر میکنن که هیچ وقت گرفتار نمیشن و خب من 17 تا از این زنها رو کاری کردم که دیگه الان زنده نیستن. و میدونید این اوج گستاخی یک انسانه به نظرم. اینکه تو توقع داشته باشی یک قشری در جامعه مثل زنان همیشه با ترس و استرس زندگی کنن به خاطر اینکه هر لحظه ممکنه یک مردی پیدا شه و بهشون آسیب بزنه، اما خودت جلوی خودت رو نمیگیری، خودت رو اصلاح نمیکنی، یا حالا هزار تا چیز دیگه. با وجود تمام تلاش هایی که جو کرد و خب مثلا آیدیای مختلف داد، سعی میکرد توی زندان آدم خوبی باشه، رفتار درستی از خودش نشون بده، اما خب بازم بیشتر مواقع توی سلول انفرادی بود. جو بارها تجدید نظر زده، هر بار تجدید نظرش رد شده. در حال حاضر 66 سالشه، هنوز توی زندانه، در حال گذروندن حکم 203 سالشه. بله قاضی بهش 203 سال حبس داد و اولین تاریخ آزادی مشروطش هم سال 2197 که خب تا اون موقع قطعا زنده نیست دیگه، چون باید به سن 238 سالگی برسه تا بتونه واجد شرایط آزادی مشروطش بشه و از زندان آزاد شه. مثل همیشه با من چند لحظه دیگه بیشتر همراه باشید تا یک یادبود کوچیکی برای قربانی‌های این پرونده داشته باشیم. به یاد زنانی که نه تنها زندگیشون گرفته شد بلکه صداشون هم سالها توی سکوت موند. این زنها فقط قربانی نبودن، هر کدومشون یک زنی بودن با داستانی متفاوت، اسمی، آرزویی برای آینده. گاهی مادر بودن، گاهی دختر یک خانواده، گاهی هم عاشقی شکست خورده. بعضی از این زنها به دنبال لقمه نون، بعضی در جستجوی رهایی و بعضی دیگه فقط در حال بقا بودن. زندگیشون در نگاه جامعه شاید بی ارزش شمرده شد، اما هر کدومشون شایسته احترام، شنیده شدن و عدالت بودن. ما فراموششون نمی کنیم. یادشون زنده و گرامی. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. اگر که بار اول بود از من این ویدیو رو دیدید، محتوای جنایی رو دوست دارید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، خیلی خوشحال میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید. اگر زنگوله کنار رو روشن کنید، وقتی من ویدیوی جدید میذارم اول از همه ازش مطلع میشید و میتونید بیاید ببینید. امیدوارم پرونده جول دیوید ریفکین رو همون جوری که دلتون میخواست براتون کاور کرده باشم. خیلی تلاش کردم که تمام اطلاعات رو جمع کنم. پرونده جول هم جزو پرونده های تقریبا میدونید اطلاعات پراکنده‌ای داشت. مجبور شدم مصاحبه های زیادی رو از خودش نگاه کنم تا بتونم کاراکترش رو براتون درست بازگو کنم. و خب همونطوری که گفتم توی ویدیوهایی که ازش میدیدم مثلا یک خیلی عجیب بود، اصلا خیلی ریلکس این آدم. اول کیس بهتون چی گفتم یکی از چیزهایی که خیلی از این آدم برای من عجیبه همین ریلکس بودنش توی رفتارشه. anyway مراقب خودتون باشید. مثل همیشه به زودی با یک پرونده جدید میام سراغتون. یادتون باشه حتما برای من کامنت بذارید، من دونه دونه کامنت ها رو میخونم، حتی اگر فرصت نشه به همش پاسخ بدم. تا پرونده دیگه، بدرود.